اینقدر مثلا با چالشایی که میذاریم، با کارهایی که داریم میکنیم، حال آدمو خوب میشه دیگه، اصلا جایی نمیمونه برای اینکه من خودم یه دقیقه بخوام برم تو خودم، یه دقیقه افسرده بشم، یه دقیقه حالم بچه. یه ریویو خیلی سریع میخوای بکنی از این که اصلا مونوپی چی کار میکنه؟ یه چالش گذاشتیم ماراتون اقتصادی با یکی از استادای دانشگاهمون، لایف استایل مالی و پسنداز و اینجور چیزا و سرمایه گذاری در کنار ورزش. یعنی فکر کنم اولین بار بود که ما اومدیم دو تا چیز اقتصاد و ورزش رو با هم ترکیب کردیم. خود برو پای ما اونجا اینا رو میندازی. خیلی بانمکه، من همش دارم اونو نگاه میکنم چیزا رو نگاه کن. ایران خیلی لگ داره، یعنی اینقدر دیر به فکر میفته که دیگه کار از کار گذشته و باید با جنگ و دعوا و کسافتکاری این کارو بکنی. برای کی گفته من نمیخوام مالیات بدم؟ من 3 سال هر سه شنبه تو گرما و سرما سه شنبه‌ای بدون خودرو میذاشتم، برای این کارا زحمت کشیدم، محتوا تولید میکردم، خودم تک و تنها، نه تیمی هیچی، تونستم تو 4 نفر تاثیر بذارم و اینا. حالا رسیده به یه جایی، میوه رسیده، من میخوام بکنمش، با لگد منم میوه رو له کردم. سخت ترین قسمتی که این جورنی که تو الان تو مونوپی داشتی چی بوده؟ دوست داشتم یکم ثبات بیشتری داشتیم، یعنی هی مثلا تا ما اوج میگیریم یه اتفاقی نیفته با مخ بخوریم زمین. یعنی دوست داشتم شرایطی کم با ثبات بشه. سخت ترینش این بود. دمت هم گرم. حالا دوباره ان شاءالله 1 سال دیگه بشینیم با کچاپ بکنیم، اون موقع ببینیم مونوپی تو چه مرحله‌ای قرار گرفته. خب قبل از اینکه این قسمت از پادکست رو شروع بکنیم، من یه 2 تا نکته رو سریع بگم. نکته اول این که اگه دقت کرده باشین از قسمت 50 به بعد کیفیت ضبط و ادیت و تصویر پادکست یکم بهتر شده. دلیل اونم اینه که یکی از شنونده‌های پادکست تو اون زمان به من جوین شد و من تو این پادکست تنها نیستم و علی به من کمک میکنه، یه پسر بدجور با صفا و مشتی که اگه واقعا اون نبود تا الان به این همه قسمت من نرسیده بودم. در رابطه با نکته دومم اینه که ما همیشه توی پادکست ها از اهمیت این که از کاری که دوست داریم و بهش علاقه داریم بتونیم یاد بگیریم، مانتایزش بکنیم، ازش پول دراریم خیلی پرداختیم. حالا این شکل‌های مختلف داره. یه برنامه‌نویس تونسته عاشق برنامه‌نویسی بوده، به واسطه برنامه‌نویسی رفته توی شرکتی کار کرده، داره از برنامه‌نویسیش پول در میاره. یه دیزاینری عاشق دیزاین بوده، رفته توی شرکتی دیزاین یاد گرفته. یه پیانیستی تونسته از یوتیوب پول در بیاره. یه نقاشی تونسته با استریم کردن خوش تو توییچ پول در بیاره. کلا ماهیت استارتاپ اینه که یاد گرفتی کاری که دوست داری بری بکنی و بعد بری براش فاند ریز بکنیم. این پادکست هم از این قضیه مستثنا نیست، با اینکه کار عشقه، ولی به خاطر اینکه من بتونم تداوم داشته باشم و بتونم بهش ادامه بدم، برای خودم این گلو داشتم که مانتایزش بکنم و بعد از اپیزود 100 براش اسپانسر بگیرم. حالا اینطوری نبود که تا الان هم اسپانسر وایس بودن که ما بهشون به ما تبلیغ بدن، ولی ما می‌خواستیم تا اپیزود 100 اسپانسر نگیریم، این گلو برای خودمون داشتیم. ولی الان بسیار بسیار خوشحالم که اولین اسپانسر ما برند روژا هست، یکی از فروشگاه‌های معتبر لوازم بهداشتی و عطر و اتکلون که خیلی هم برند گنده‌ایه. یعنی یکی از بزرگترین فروشگاه‌های زنجیره‌ای در حوزه محصولات آرایشی، بهداشتی، عطری در ایران با 25 سال سابقه که در حال حاضر 12 تا شعبه فعال در تهران و 5 شعبه در شهرستان داره. میتونین آنلاین از سایتش خرید کنین rojashop.com. یه کد تخفیف هم به ما دادن، کدش هست طبقه 16 سر هم بدون فاصله، تا 25% تخفیف تا سقف 150,000 تومان. این پاتک تا سقف 150,000 تومان هم ما تو ریحون داشتیم. یه نفر 1 میلیون خرید کنه تا 25% مثلا 250,000 تومان یا تخفیف بگیره. و رو همه محصولاتشون هم میتونین این کد تخفیف استفاده بکنین. این کد رو هم میرن ترک میکنن یعنی برید بخرید، لینکشو بفرستین برای دوستاتون، بدین اینو اون برن خرید کنن، دخترای فامیل، همه هر کی دوست دارین بدین که این کد استفادهش بره بالاتر که باز نتیجه خوب بگیرن، بیان اسپانسر قسمت‌های بعدی هم بشن که ما هم بتونیم از طبقه 16 یواش یواش بریم طبقه 17 18 19 جایی پنت هاوس جای بهتر بشیم، تو صحبت کنیم نشستیم اینجا. به هر حال میگم خیلی خوشحالم که تونستم این پادکست به کمک همه شما مانتایز بشه. واقعا حس خیلی خوبیه، واقعا حس مشتی و خیلی باحالیه. و اینکه بس دیگه بریم سر پادکست. دمتون هم گرم. مشتی هستیم. مقصد بشروعیم. بشروع. چطوری؟ مرسی، تو چطوری؟ منم عالی. من جرئت نمی‌کنم بگم عالی. آره میفهمم، ولی هر کی داره یه جوری میگذرونه دیگه.
نه من آخه عالی ام واقعا، ولی چیزه میگن تو الکی میگی و زرد بازی و جمله انگیزشی زرد نگو. داشتم اتفاقا پادکست تو با سارا گوش میدادم، مثلا گفت یه سریو میگن عالیان، من مثلا میگم خب آفرین خوش به حالشون و اینا، و واقعا اینجوریه دیگه، یعنی عالی هم دیگه. کار دیگه ای نمیشه کرد. ببین چیزی که انگیزشیه دلیل داره انگیزشیه. حالا یه سریاش خیلی زردن قبول دارم، ولی من که به شخص تجربه کردم، یعنی مامانم هم خیلی بهم میگفت، من چون کلا با دیفالت خیلی آدم قرقروییم، بعد میگم حتی میرم بیرونم میگم این چه هواییه، این هوا آفتابی مشتی، بعد واقعا تأثیر میذاره روت. یعنی همینجوری هی خودت بگی خب حالت بد میشه دیگه، یعنی اصلا بحث انگیزش نیست. یه اتفاقی که افتاده بک‌گراند گوشیمو، یه جمله مثلا 2-3 ماه خوندمش، خب منم خودم قرقرو هم، سردسته قرقرو هم، ولی مثلا به قول تو قرای سازنده است، یعنی در جهت، یعنی از رو مثلا واقعا به پیشرفت ختم میکنه اون قرا. بعد یه جمله یه جایی که دوستام که خیلی اهل یوگا و ایناست برام فرستاد که مثلا همین فکره که میکنی و همش میگی پول در نمیاد، پول نیست، فلان نیست، جامعه اینجوری اونجوریه، هی این چیزا، و این جمله رو اصلا من انداختم بک‌گراند گوشیم، و من اصلا تتو و اینا ندارم، اصلا هم علاقه ای نداشتم، گفتم من اصلا باید برم اینو به یه زبونی تتو کنم، این جمله رو واقعا و تو مغزم هک کنم، و از روزی که هی نگاش میکنم خیلی روم تاثیر میذاره که واقعا مثلا این افکار تو که کنترل میکنی و واقعا حالا امتحانش کن، چیزی نمیشه که اصلا زرده آقا، ولی امتحان کن، اگه واقعا رو تاثیر بد گذاشت نکنش، و انقدر رو من تاثیر خوب گذاشت از روزی که هی اینو به خودم میگم که افکار منفی میاد تو ذهنم خیلی روش فوکس نکنم، همین جوری درهای برکت و پروژه های خوب به روی من باز میشه اصلا، و واقعا وقتی تاثیرشو میبینم خب چرا بهش اعتقاد نداشته باشم، باورم شده اصلا. و خب کلا از اون موقع که من و تو با هم حرف زدیم، اولا که من یه تشکر خفن ازت میکنم به خاطر اینکه اون پادکست قبلیه که با هم داشتیم تا همین دیروز میتونم بهت بگم که آدم به من دایرکت میده و میگه که ما از طریق پادکست سهیل باهات آشنا شدیم، چقدر انرژیت خوبه فلان، حالا میاد مثلا با هم دوست میشه، و انقدر آدمای درست حسابی تو این 1 سال که حالا به خصوص من وارد استارتاپ و فضای استارتاپی شدم، لینکای خوب، آدمای قوی، کسایی که همش میخواستن کمکم کنن تو همه چی، و واقعا نتورک خیلی خوبی از پادکست تو برای من و حالا مونوپی ایجاد شد. واقعا خواستم ازت تشکر کنم به خاطر این کامیونیتی خوبی که داری. حالا یه سری داستان، من فکر کنم اپیزود 56 بودم، الان 102 بعد باشه، یادم نیست 50 خورده ای بود، و اون موقع اصلا ما نطفه بودیم، مثلا اون موقع فکر کنم بیشتر راجع به خودم و اینفلوئنسری و نمیدونم کارهایی که کرده بودم تو جامعه و این تاثیرگذاری‌ها و اینا با هم حرف زدیم، ولی اصلا از اون موقع تا حالا انقدر مونوپی عوض شده و انقدر باحال شده همه چیز، و انقدر به من انرژی مثبت میده که اصلا من نمیتونم برم سمت چیزای منفی. انقدر مثلا با چالشایی که میذاریم، با کارهایی که داریم میکنیم، حالا آدمو خوب میشه دیگه، اصلا جایی نمیمونه برای اینکه من خودم یه دقیقه بخوام برم تو خودم، یه دقیقه افسرده بشم، یه دقیقه حالم بچه، انقدر که همه میان وایبای مثبت و اینجوری بهم واقعا تزریق میکنن دیگه، حالا چه تو دایرکت های مونوپی، چه سایتمون، چه مثلا خود دایرکت های پیج خودم، و دلیلش بکنم اینه دیگه، تو یه کاری داشته باشی که اون کار رو دوست داشته باشی، اون کار بشه اسباب بازی تو دیگه یه بچه خوشحالی که یه اسباب بازی داره باش بازی میکنه. الان واسه من دقیقاً تو همین حالته، شاید به خاطر اینه همیشه حالم خوبه. اولا دمت گرم که اینو میگی، و خب کلن منم خودم شروع این پادکست و اون اولش که بخواد از رو زمین بلند شد مدیون افرادی مثل شما، به خاطر اینکه حالا اینو اصلا تعارفی هم نمی‌کنم، یعنی حتی فکر کنم همون موقع هم که داشتم باهاتون صحبت می‌کردم، با تو و با چند نفر بچهای دیگه که تقریبا فالوینگ‌های خیلی بالایی داشتن، همه فاز این بود که یعنی کاملا فکر کنم مشهود بود که آقا داریم به هم دیگه کمک میکنیم و داریم به هم دیگه یه حالی میدیم و دیگه یه بده بستونیه که این قضیه اتفاق بیفته، و دمتون هم گرم. حالا ان شاءالله که ما گنده تر بشیم از شما بازی رو بدوزیم. اسپانسرای ما رو داری میگیری، اسپانسرای مونوپی. این داستانی هم که در رابطه با حال میگی اتفاقا جالبه، یعنی به خاطر اینکه اتفاقا این آدما رو
یعنی این حرفایی که باید حالت خوب باشه رو کیا دارن میزنن؟ کیایین که ماهایی که مثلا داریم نه همین ماهایی که امثال ماهایی که داریم یه کمپانی داریم سعی میکنیم از اون زمین بلند بکنیم، تو کاریم، همش داریم با آدما صحبت میکنیم و نه اتفاقا این حرفا از جایی داره میاد که ما انقدر زیر استرسیم که رفتیم هی روش‌های مختلفو چک کردیم ببینیم کدومه که، یعنی از سر این نبوده که خونه نشستیم حوصله‌مون سر رفته بعد گفتیم خب وای چه روز خوبیه. انقدر اتفاقا ما زیر فشاریم و انقدر که این اتفاقا داره برام میفته. اینا راههاییه که ما رفتیم یاد گرفتیم، بعد داریم الان تجربه هامون رو به ملت میگیم که آقا منم از صبح دارم میرم تو این میتینگ اعصابم خورد میشه. سرور همین الان قبل از اینکه من بیام با دلیلی که این میتینگ رو یکم دیر شروع کردیم که سرورامون پایین بود، ولی یه چند سال غر زدم دیدم از اون راه که به جایی نرسیدم، بذار حالا از این در برم حال خودم خوب نگه دارم دیگه. ببین دقیقاً همینه، یه همش که فشار رو از همه جا، حالا تو اینجا که ما کلا تو فشاریم و استرس دیگه، اصلا من هر کاری میکنم میرم بیرون میرم دانشگاه همش تو استرس، تو تذکر، تو فشار و اصلا قشنگ یه زره آهنی باید اینجا صبح به خود ببندی پاشی بری بیرون و اگه بخوای گیواب کنی خب یه بار زندگی میکنی دیگه، واسه چی مثلا بالاخره هر کسی یه سری باور و آرمان داره پاشم وایساده دیگه. و حالا فکر کن تو اون فشاره یه 2-3 ثانیه در روز پیش میاد یه نفسی بکشی یه حال خوبی هیچ اتفاقی نیفته بدبختی واسه پیش نیاد، خب معلومه که تو اون لحظه باید شاد باشی بگی خدای شکر تو دقیقه من آرامش دارم. مثلا انقدر که همش چالشه یه تایمایی اون بینم پیش میاد که چالش نیست تو خوشحالی دیگه، از همونو غنیمت میشماری واقعا. آره و واقعا هم یعنی تأثیر داره. یعنی من دیدم من شده صبح خواب پاشم به بدبختی و پروژه‌ای که جلومه و اون میتینگی که دارم و اینا فکر کنم حالم بد باشه و از اون ورم شروع شده یه روز دیگه ما شروع کردم اینجوری که آقا به جای اینوری فکر کنی اونوری فکر کن، شرکتتو داری و کمپانی تو زدی و نمیدونم تورنتو اومدی و اینوری فکر کن، وگرنه که این راه تموم بشو نیست. یعنی الان ما به اون جایی هم که میخوایم برسیم باز مرحله بعدی هست، میدونی، یعنی باز یه چیزای دیگه اصلا نداری. برسیم تو مسیر یه ذره حال کنیم. الان مثلا ما هی میگن که بیا مثلا داستان ویسی و سرمایه گذاری و این داستانا، میگن با ما خودمون داریم بوت استرپ میریم داریم حال میکنیم، برای چی من حالمو با یکی شیر کنم؟ فعلا هم حالا خیلی دنبال این داستانا نیستم، من دارم با این اسباب بازی میکنم چه یکی رو بیارم بازی من خراب کنه و اینو، ولی حالا نه واقعا به یه نقطه‌ای رسیده که خوبه براش اینجور چیزا. حالا بخوام بهت بگم کلا از اون موقع که با تو حرف زدیم که مونوپی کلا یه فکر کنم تو نیازمندی‌های مونوپی بودیم با اون موقع که حرف زدیم. الان دست و پا در برده. الان که اصلا کاری باش نداریم، اون یه گوشه واسه خودش کارشو داره میکنه، آگهی‌های لوازم ورزش و سفرشون رو میان توش میذارن و میرن. چیزی که خیلی مثلا توش ترکونده و حالا کل تقریبا میتونم بگم ایرانیای خارج از ایران هم دارن توش شرکت میکنن، بحث چالش هاست. ما خب مونوپی یه پلتفرم سبک زندگی سالمه، یه شبکه اجتماعی شده الان واسه خودش بچم. قشنگی تو این 1 سال تمام اون چیزایی که تو پادکست های دیگه بقیه میگفتن که استارتاپ بزنی اینجوریه اونجوری، یعنی از افتتاح حساب بانکی تا ثبت شرکت تا همه چی تو سرویس، یعنی انگار همه میخوان جلو تو بگیرن که تو نری یه کاری و مثلا ثبت قانونی بکنی و مثلا واسش واقعا یه شرکت رو ببری جلو و تو انگار باید با اونا هم بجنگی که آقا من میخوام این کار رو بکنم. و حالا بعد از همه اینا اتفاقاتی که اینجا افتاد، یعنی فکر کنم ما قشنگ اول تابستون یه چالش مونوپیران رو اندازی کردیم، 1100 نفر آنلاین تو این چالش ثبت نام کردن. برنامه باحال دیگه، یعنی مثلا حالا بخوام دیتیل بهت بگم، مثلا ما اومدیم یه گیمیفیکیشنی رو انداختیم، گفتیم میخوای قبل از این که بری تو دیتیلش، چون خیلی هم جدید بهمون اضافه شدن، شاید ایده از این که مونوپی چیه نداشته باشن، یه ریویو خیلی سریع میخوای بکنی از این که اصلا مونوپی چی کار میکنه؟ آره ببین مونوپی پولش هم واریز کنی برامون. حتما. مونوپی یه پلتفرم تقریبا لایف استایل سالمه، یه شبکه اجتماعیه که تقریبا 4 تا ماژول اصلی داره که یکیش مونوپی تراوله که تازه راه اندازی کردیم و بیشتر سفرهای خارج از ایرانه با کانسپت ورزش و ادونچره.
یه بخشش مونوپی اسکوله که توش بحث آموزش، کلاسای دویدن داریم، دویدن‌های گروهی، کلاسای دوچرخه سواری آموزشی، یه بخش کوه و حالا تغذیه که بحث رژیم اختصاصی واسه هر کسه. بخش اولش که با هم پارسال بهار صحبت کردیم که با اون اصلا شروع شد، بخش نیازمندی ها بود که همه مثل دیوار میتونن آگهی کنن اون پروداکت کالاهای ورزشی و ایناشونو، ولی فقط ورزش و سفر و حالا خرید و فروش توسط خودشون اتفاق میفته. یه دیوار ورزشی شده در واقع که اصلا بخش اصلیش همین چالش و مسابقه است. ما میایم یه سری، خب من سالها تو پیج خودم اینفلوئنسر ورزشی بودم، حالا بچه‌ها اگه بخوان بیشتر بشناسن اون اپیزود قبلی رو پیشنهاد میدم گوش کنن و اون موقع حتی جرئت نمی‌کردم یادته که بگم پرونده داشتم، ولی الان دیگه خیلی کول‌تر شدم. و خب من اصلا یه کاری می‌کردم که سه شنبه‌ای بدون خودرو میذاشتم، نمیدونم برنامه‌های دوچرخه سواری برگزار می‌کردم که یکیش خیلی بزرگ شد و 300 نفر اومدن و جمعیت خانوما خیلی زیاد شد و با اینکه حالا داستان حجاب و اینایی هم توش نبود و خیره به نام دهشپور و مای لیدی اسپانسر بودن و از این حرفا، تو اون بعدش خب برای من اون پرونده‌ای که درست شد 2 سال کلا من به جرم اشاعه بی‌افتی در جامعه از طریق ترویج دوچرخه سواری بانوان استوب شدم. مثلا فکر کن یه آدم اکتیوی که اینقدر مثلا برو لاین کریم خان رو رنگ کن، نمیدونم نامه بزن به شهردار منطقه 2 لاین میرداماد رو راه بنداز، هی دوچرخه سواری رو پروموت کن، فرهنگ سازی کن، آقا روزهای بدون خودرو، از این صحبت‌ها. یهو به من یکی اینجوری گفت و من استوب شدم و که حالا داستانش تو اپیزود قبلی هست، ولی الان کلا من با موقع خیلی خودم فرق کردم. پارسال اصلا حتی راجع به این حرف نمیزدم، ولی با توجه به اتفاقاتی که شهریور تو ایران افتاد دیگه اصلا اینقدر یه چیز عادی شده که واقعا جای گفتنش خیلی به نظر این مسئله خیلی ساده است. و حالا من به عنوان یه فردی که همیشه دغدغه من بودم، همیشه خب مخاطب از جای مختلف ایران یا حالا کشورهای دیگه بهم پیام میدادن که آره خوش به حالتون و همش ورزش میکنین و همش با دوچرخه و دو مسابقات ماراتون و این ور و اون ور درگیری‌ها اینجوری برو قله فلان از این اکتیویتی ها داشته باش. دیگه تصمیم گرفتم که یه پلتفرم داشته باشم، چون اون موقع هنوز اینستاگرامم فیلتر نشده بود. من میدونستم که تو ایران به هر حال اگه بخوام من این کارو ادامه بدم بالاخره یه روزی اکسپایر میشه دیگه. هر بلاگری اینفلوئنسری اگه اون اینویشن رو نتونه تو کارش داشته باشه، بلاگینگی که میکنه محتوای روز باشه، ترند باشه، بالاخره اون کاره یه روزی عادی میشه، یکی میاد از تو یاد میگیره یه چیز بومترم میذاره، اصلا تو دیگه فید میشی. دوست داشتم یه چیز ماندگار باشه از کارهایی که کردم، برای همین دوست داشتم این استارتاپ بیاد که حالا با پارتنری که جوین شدم و این داستان آوردیمش رو وبسایت و پلتفرم این سبکی. خب اونم خب پروداکت منیجر بود و ذهنش اینجوری بود که همه ایده های منو به شکل پروداکت میدید، هرچی من میگفتم اون تبدیلش میکرد به یه محصول و توی سایت بالا می آوردیم. و دیگه اولین چیزی که آوردیم که خیلی واقعا ترکون همین چالش بود. مثلا من قبلا چالش دوندشو میذاشتم تو پیجم، اومدیم اینو بردیمش توی بستر زیر نظر مثلا مربی فدراسیون، یه برنامه مثلا بنویسه آقا تو 8 هفته شما از پیاده روی بتونی شروع کنی، بتونی 5 کیلومتر پیوسته بدوی. توش همه نکته ها رو یاد بدیم، نمیدونم قبلش چجوری گرم کنی، بعد ورزش چجوری سرد کنی، همه اینا با ویدیو آموزشی که مربی‌ها ازشون میگرفتیم. بعد هفته به هفته چالش رو براشون باز میکردیم. ولی خب این شاید یه چیزی که همه دارن، یه چیزی که ما بهش رسیدیم و خیلی جذاب بود واسه مخاطب اون گیمیفیکیشنه بود که اومدیم از طریق مونوکوین رو اندازی کردیم. اگه یاد باشه با تو هم یه سری حرف میزدم اون موقع مثلا سر کوین و نمیدونم چیزایی که گیمیفیکیشن داشته باشه. ما اومدیم یه واحد مالی، واحد ارزی مونوپی رو در واقع تعریف کردیم به اسم مونوکوین که هر کی تو این جلسات ما مثلا میره فعالیت میکنه، استراوا انجام میده، حالا اپ ورزشی استراوا نمیدونم استوری میذاره، تو چالش ثبت میکنه، بابت هر اکتیویتی که توی سایت انجام میده مونوکوین میگیره، هر تسکی که ازش میخوایم انجام میده. بعد یه لیدربورد درست کردیم که 1000 نفر اول میتونن خودشونو ببینن و این خیلی رقابتش باحال بود. یعنی فکر کنم ما اینو گذاشتیم حالا یه مونوکوینی هم هست دیگه. یهو مثلا 2 هفته از شروع چالش تابستون بود که حالا برند پرایم اومد اسپانسر شد، به 1000 نفر شرکت کننده ضد آفتاب فرستاد به همه جای ایران
و اصلا اسپانسرای خوب همش مثلا میومدن سمتمون، به خاطر اینکه حالا از اون کانتنت خوبم تولید میکردیم، مثلا تیزرهای باحال درست میکردیم. خب اسپانسرم اون اورنسی که دوست داشت تو برندش پیش بیاد و داشت. بعد یه کمپین UGC بمبم پشتش ما با این 1000 تا واسه اسپانسر راه مینداختیم. آقا چالش 8 هفته است، شما 8 هفته اگه اسپانسر رو مونوپی و هشتگ چالش رو تگ کنین، استوری کنین، ما استوریای شما رو ری استوری میکنیم، بابت هر استوری هم به شما 5 تا مونو کوین میدیم. حالا ما این مونو کوینا چی کار کنیم؟ مونو شاپ رو انداختیم. مونو شاپ یه شاپیه که فقط با مونو کوین میتونن بیان توش لوازم ورزشی بخرن که بازم از اسپانسرها پر میشه. حالا به جز یه بخشش که تیشرت‌های مخصوص خودمونه، کلاس‌های خودمون رو با تخفیف و آفر میذاریم و اینا دیگه، اونجا هم پر کردیم. مثلا همه میان به جایی که برن پول بدن یه پروداکتی رو بگیرن، مثلا میان اون تو میخرنش. از همه چی دیگه، از همه چی هم توش گذاشتیم و یک دونه این بود، یه دونه که ما واسه چالشامون جایزه های باحال گذاشتیم. مثلا اومدیم گفتیم آقا نفر اول میفرستیم ماراتون استانبول، هزینه هتل و پرواز و شرکت در مسابقهش هم با ما، نفر دوم ساعت سونتو میدیم، نفر سوم کتونی. دوباره مثلا یکی اومد گفت من اسپانسر اینا میخوام بشم. اینقدر که این مثلا گیمیفیکیشن بین مخاطب قوی شد، اینا سر و دست میشکوندن برای اینکه جز 10 نفر اول باشن، فقط اون تاپ لیست نشون داده بشن که ما اون بالاییم. و هنوز که هنوز یه سریاشون اصلا کویناشون رو خرج نمیکنن که بخوان مثلا از اون لیست بیان پایین. و سر این کلکل ورزشی را افتاد، میدونی، یعنی آدما به خاطر ترویج لایف استایل سالم استوری میذارن. یعنی واقعا من تو تهران هر جا میرم منو میبینم میگن دیگه ما دیگه همه میدونیم مونوپی چیه، اینقدر که تو استوریای همه ما بودیم. یعنی این حالا خیلی جواب داد و دیگه هر چالشی بعد از اون طراحی کردیم. حالا البته تو اوج اینجا از شما خداحافظی میکنم، شهریور شد. شهریور پایان چالش ما بود. ما قرار بود تو ایران مال یه ایونت بزرگ بگیریم، بچه‌ها بیان مسابقه 5 کیلومتر بدن، اونی که پیسش 3 نفر اولی که پیس بهتری داشتن و مثلا این جایزه ها رو بهشون بدیم. که دیگه ایران مال یه جور خودش شتک شد توسط یک پروژه دیگه ورزشی و از اون برم که اصلا این جریانه که شروع شد ما اصلا کلاپس کردیم. یهو گفتیم که ما الان وسط چالشیم، الان باید برنده ها رو اعلام کنیم، بعد مسئولیت داشتیم در قبال اسپانسر و جایزه و اون همه آدمی که شرکت کردن و اصلا تو نمیتونستی فعالیت بکنی دیگه هیچی. ما یه ماه رفتیم توی افسردگی خاصی و هممون 2-3 ماه درگیر شدیم و حالا تو اون تایم اینجوری بود که ما تیم خودمون پاشید، یعنی بچه‌های خودمون یه جوری افسرده شدن. مثلا خودم یادم تو اون تایم 6 کیلو چاق شدم، انقدر که فقط پرخوری عصبی داشتم. حالا یه سری اکتیویتی‌های خودم من داشتم و یه سری کارایی بالاخره می‌کردم ولی نمیتونستیم کار کنیم. بعد فکر کنم حالا من خودم اینفلوئنسرم، هم خودم هم مونوپی، همه چیمون رو سایت و رو اینترنت و این فیلترینگ اصلا ما رو ترکون و ضربه‌ای که به ما زد و ما قشنگ تو نقطه جامپ بودیم، داشتیم میترکوندیم، داشتیم وایرال میشدیم. یهو مثلا این اتفاق ما رو اینجوری انداخت پایین و دیدم تیمم داره افسرده میشه. بچه‌ها خب سر کار نمیرفتیم، مثلا دفترمون 30 بار پلم شد. همین ماه پیش 2 بار ما پلم شدیم به خاطر حال کنسرتایی که تو اون عمارت خانه دوست دفتر ما بود برگزار میشد و اینا. ما فکر کنم مثلا تو همین از تا حالا ما 3 ماه جا نداشتیم، تو همین 4 ماه میمدیم خونه ما کار میکردیم و حسابی ما آسیب دیدیم تو این داستان. حالا درآمده که صفر شد از هر دو جایی که من درآمد داشتم هیچی. روحیه ها و تیم من باعث شد که من به خودم بیام و بگم که من مثلا نباید بذارم این بچهای تیم من همه در 70-80 از بچه 18-20 ساله تو تیممون داریم. الان شدیم تقریبا 10 نفر تا مثلا 10-12 نفر تا مثلا حالا خودم که دیگه 10-60 هم، بقیه همه 80 و 70 بودن و اصلا همه دپرس و من اینجوری بودم که گریه میکردن و اینو. من گفتم پاشیم یه کاری بکنیم، پاشین همتون بیاین دفتر یه روز برین استورمینگ کنیم ببینیم الان چی کار باید بکنیم دیگه. تو همین حال و هوا بود که من تنها فانم پادکست گوش دادن بود، یعنی این که فقط هی آگاهیمو ببرم بالا ببینم چه جوریه، انقلابای کشورهای دیگه چی بوده، الان ما اینجوریم چی میشه بعدش.
بعد هی رفتم انقلاب کبیر فرانسه و فلان و انواع اقسام و هی تو پادکست‌های مختلف گوش دادم. همون موقع خیلی اصلا همش گوش بزنیم بودم ببینم تو چی میذاری، یه ذره مثلا یکی یه چیزی بگه آروم شیم، مثلا ببینیم چی میشه. منم خودم منتظر پادکست‌های علی بندری بودم، یعنی دمش گرم اصلا دست گذاشت رو موضوع مشتی. دقیقاً همون رو آگاهی و اینجور چیزا و مثلا آزادی بیان و چیزای جمعی و حرکت اینجوری. و من هی این پادکست ها رو گوش میدادم و اینا، یه داشتم اینجوری میرفتم میدویدم راه میرفتم و اینا، گفتم یه چالش بیایم بذاریم پادکست ران که ترکیب گوش دادن پادکست باشه با برنامه 2، چون 2 حال آدمو تو هر شرایطی خوب میکنه. یعنی حالا درست محتوا نمیتونیم بذاریم و خب رایگانم گذاشتیمش به خاطر اینکه دوست داشتیم همه حالشون خوب شه. پادکست رانو گذاشتیم که 1 ماه بود، هفته‌ای 3 تا اپیزود پادکست های ما، یعنی من حدوداً 120 تا اپیزود گوش دادم در رابطه با چیزایی که به آگاهی جمعیمون بتونه اضافه کنه و باشه برنامه تو 2 الاین کردیم و این مثلا حالت پکیج گذاشتیم رو سایت با ثبت نام رایگان و همه بیاین. کلی هم قبلش راجع به ترومای جمعی و اینا مثلا تولید محتوا کردیم و مثلا پستامون خیلی و تو اون تایم همه چی خیلی خوب وایرال میشد، واقعا نیاز بود و اون ترکوند. حالا خیلی از اون طریق با ما آشنا شدن، سعی کردیم حالا به نوبه خودمون یه سهمی تو این داستان داشته باشیم دیگه. کمترینش این بود که همون تیم خودم و حال خودمون درگیر یه کاری شد، چون سهیل واقعا ماهایی که خیلی اهل کاریم، حالا من که از مثلا واقعا 18 سالگی دارم کار میکنم، ما بدون کار افسرده میشیم مثلا. و تنها چیزی که حالا من مثلا چند وقت پیش تو پیجم یه استوری گذاشتم، فکر می‌کردم همه الان دیگه خوبن دیگه، کلی گذشته. یه چیز زدم که مثلا چطور اینو اینا، باورم نمیشد که اینقدر همه زدن که افسرده ایم، نمیدونم حالمون بده. و من اینجوری بودم که خیلی حالم گرفت که از این که همه اینقدر اینجوری هم و من مثلا حال خودم رو با کار خوب کردم و شروع کردم چون ببین جو وقتی اینجوری شد و اینا، من دیگه حتی از بعد عید خیلی آدما حوصله فعالیت ندارن، خیلی رفتن تو لاک خودشون و من دیدم من خیلی فاصله گرفتم و الان شاید بتونم یه کمکی دوباره بکنم. همش سرم با مونوپی گرمه دیگه، من تقریبا تو پیج مونوپی هم دیگه، تو پیج خودم خیلی فعالیتم تو سال گذشته کم شده بود. بعد دیگه دیدم حالا خرابه، اومدم گفتم بابا خودتون رو سرگرم کنید و دیدم همه از بیکاریه که حالشون بده، خیلی‌ها کار ندارن. نمیدونم، حالا من هیچ وقت تو زندگیم نشده بیکار باشم، همیشه خودم کویت کردم، یه استراحتی به خودم دادم، ولی همیشه در جستجوی یه کاری بودم. حتی اون زمانی که از مدیر مالی و حسابداری و این چیزا خداحافظی کردم، تو اون تایم من باز هی دوره‌های مختلف، هی کارهای مختلف و دیدم چقدر وضع مردم سر اینکه بیکاری زیاده خرابه. و خب دقیقاً خیلی از شغلم از طریق باز همین پلتفرم اینستاگرام بوده، خیلی از اونا بیکار شدن. دیدم که واقعا باید به آدمای انرژی دوباره من بدم. من قبلا خیلی از فعالیتام میذاشتم، برونگراتر بودم، انقدر که سر این داستانای پارسال زدن تو پرمون، حالا همون جوری که تو رو میکوبیدن مارم میکوبیدن. یعنی من یه تحلیل ساده خودم از اوضاع رو میذاشتم، مثلا تو نمیدونم نایاکی چیه اون ناکایایی چی مثلا اسمش هم نمیدونم، مثلا یه چیزایی مثلا من میرفتم گوگل میکردم که نایاک چیه، چرا من نایاکیم، مثلا آره تو فلانی تو حکومتی، یعنی هر چی تو اون زمان میخواستی بگیم تو سرکوب میشدی. که حالا همون ابراروانی که تو گذاشتی خیلیا زیر همون پست منو منشن میکردن که آره گوش دادی نظر تو بگو فلان بسار. و حالا حتی سر دیجی کالا هنوز که هنوزه این داستانا هست دیگه، یعنی یه سری برندا رو اون موقع کوبیدن و هنوزم فاز نگاتیوی جامعه روشون داره. مثلا من چند روز پیش تبلیغ دوچرخه قسطی دیجی کالا رو گذاشتم که داره قسطی دوچرخه میده، دوباره یه سریا مثلا زدن که آره اینا رو باید ایگنور میکردی و واسه چی با اینا همکاری کردی و من نگاهم اینه که آقا اینا 2 تا آدم عادی بودن، مثلا پا شدن یه بیزنسی رو انداختن. تو ایران وقتی بخوای بزرگ چی رشد کنی به هر حال به این سیستم گره میخوری، مگه اینکه پاشی بری به یه جای دیگه مثلا استارتاپ تو ادامه بدی و لانچش کنی. در هر صورت که حالا این چیزایی که تو درگیرش بودی من میدیدم که هی میای ویدیو میذاری و خیلی هم تو هم درگیرشی، واسه همه بود و یه تایمی خیلی حال همه بد بود. حالا الان یه ذره به سمت اوکی شدن رفته. یه چیزی هم وسط بگم که اون سری که با هم پادکست داشتیم همه بهم زدن که دمت گرم تو تنها کسی بودی که تونستی بیشتر از سهیل علوی حرف بزنی.
یعنی انقدر من خودم حرف میزنم، تو هر جا خواستی منو استاپ کن، حرفتو بزن. نه برو من برم چای بریزم. خیلی هم دارم حال میکنم. آره من اینجوری بودم که وای من دوباره باید یه پادکست و سویل برم این همه تغییر و این داستانه که پیش اومده رو بگم دیگه. حالا خلاصه این از مونوپی و هر ماه ما سعی کنیم با توجه به روحیات جامعه چالشی طراحی کنیم که آدما توش لایف استایل سالمشون رو حفظ کنن، حالشون خوب باشه و واقعا تو این قضیه موفق شدیم. شاید کامیونیتی مثلا اینستاگراممون الان رو 30 خورده هزار نفر باشه ولی واقعا همشون با همون اینگیجمنت خوبی دارن. یعنی واقعا اصلا تومار برای ما می‌نویسن که شما تو بدترین روزای زندگی ما بهترین اتفاق بودین و خب اینا خیلی باعث ادامه دادن میشه. و یه چیزی که الان من خیلی تو مونوپی بهش نیاز دارم این اسکیل شدن است. یعنی تو از یه جایی به بعد خب یه کاری خوبه اینفلوئنسر مارکتینگ میکنی، سعی میکنی بالاخره یه سری بودجه بذاری یه کاری کنی اینو به گوش همه برسونی، ولی واقعا از یه جایی بعد برای بیشتر دیده شدن و اینکه تو بتونی اسکیل کنی نیاز به یه سری کارهای دیگه ای واسه مارکتینگش وجود داره. اگر نه از طریق دهان به دهان و اینجور مارکتینگ ها خودش داره راهشو میبره جلو. حالا ما یه چیزی هم واسه این داستان تو مونوپی گذاشتیم به اسم همچالشی تو دعوت کن. دوباره هر کسی با کد معرف یا لینک معرفش همچالشیشو دعوت بکنه تو اون چالش دوباره مونوکوین میگیره و این خودش باعث میشه مثلا یه نفر میاد 25 نفر رو با خودش میاره تو چالش به خاطر اینکه یهو بیاد صدر جدول دیگه. بعد از اون یه چالش گذاشتیم فتح قله دماوند در خانه که زمستون بود، اینجا خیلی هوا آلوده بود، یعنی واقعا نمیتونستی هیچ اکتیویتی داشته باشی. دوباره نشستیم گفتیم که آقا الان چیکار کنیم، دوباره اینا فست شدن بعد ورزش کنن، هنوزم اوضاع جامعه خوب نیست. اومدیم اینو گذاشتیم که با حرکت ماونتین کلایمبر تشبیهش کردیم به اینکه تو مثلا تو هر هفته اون تعدادی که ما تو روزهای مختلف بهت میگیم انجام میدی، پایان اون هفته یه نقطه از ارتفاع دماوندی. الان مثلا تا چه میدونم هفته پنجم اومدی 3100 تا زدی، الان بارگاه اول، تو بارگاه اول داستان هم هوایی چیه نمیدونم، همه چیزایی که واقعا یه آدم نیاز داره تابستون بره دماوند و الان تو زمستون تو هوای آلوده میتونه تو خونه یه ذره نسبتا آگاهیشو ببر بالا، علم تغذیه‌شو، علم تکنیکشو ببر بالا و بدنشو با این حرکت قوی کنه رو آوردیم و تهش هم طرف میرسید به 5610 تا حرکت ماونتین کلایمبر که میشه معادل ارتفاع دماوند. و بعد پایان هر چالش ما یه مسابقه میذاریم که میان تو این مسابقه مثلا حالا تو زوم برگزار میشه با مونوکویناشون، اونایی که دوستن مسابقه بدن جایزه اصلی‌ها رو ببرن، چون ما جایزمون یه دونه بر اساس تلاش، یه دونه بر اساس قرعه کشی و شانسیه. اون تلاشا میان اون تو و با هم چالش دارن و مثلا نفرات اولش رو انتخاب میکنیم. حالا مثلا برنده اون چالش نفر اول تابستون با خودمون میبردیم دماوند، یا مثلا نفر 2 و 3 دوباره تجهیزات کوهنوردی، دوباره همینجوری هر هفته اسپانسر و جایزه و گیمیفیکیشن و کامیونیتی اینجوری. بعد خب برنده هم خیلی خوب ساپورت کردن، مثلا کامان برند کامان اومد این چالش رو اسپانسر شد، دوباره توید برند گالاردو شکلات تلخ فرمند مثلا اومد اسپانسر شد. یعنی اینجوری که الان من مونوپیرانم یک شهریور شروع میشه، ما الان یه چالش تغذیه داریم تو 5 هفته 5 کیلو لاغری که زیر نظر متخصص تغذیه میان یه سری آگاهی نسبت به مواد غذایی و اینجور چیزا به دست میارن که منتج به لاغری میشه به اضافه پیاده روی که کنارش هست. بعد از اون یعنی مثلا اینجوری که مونوپیرانو چون پارسال یه دور لانچ کردیم، امسال خود برندها اصلا میان سراغ ما که ما میخوایم اسپانسر این چالشتون بشیم، یعنی فیدبک رو دیدن. در رابطه با این داستان اینفلوئنسر و این هزینه‌ای که دارین میگیرین، مثلا این چند تا خبری که اخیراً اومد، چون فکر کنم مثلا صدا و سیما کرکوپرش ریخته اینجوری که ما خودمون رو پاره می‌کنیم تبلیغ بگیریم، هیچ کی تبلیغ نمیده و ما بعد اینفلوئنسرها اینا همه تبلیغا رو دارن میگیرن و بعد بحث این داستان مالیات گرفتن از چند تا اینفلوئنسر انگشت شمار به اومد که مثل چند همت من فهمیدم که میشه میلیارد. یه واژه جدیده که انقدر از اعدادام رفته بالا، واژه جدید من دارم میشم. چند میلیارد مثل چند تا اینفلوئنسر انگشت شمار گرفتن. تا فکر تا حالا براتون هم چه اتفاقی افتاده بحث از مالیات گرفتن اینا شده؟ ببین کلا بخوام یه حرفایی بزنم، یه سری شاید حال کنن، یه سری برای مشکل ساز شه، یه سری هم مثلا هیت کنن الان، ولی
من کل این داستانایی که تو این 1 سال اخیر داشتیم و خب یک انقلاب و یک جهشی رخ داد و از روز اول منی که کمپین اینفلوئنسر مارکتینگ دارم میبندم تو تیمم، با برندا دارم کار میکنم. واقعا برند بزرگ تو ایران شما نام ببر که من با اینا همکاری تو مونوپی و پیج خودم نداشته باشم و خودم کمپین میبندم، با اینفلوئنسرها کار میکنم، چالشامون رو پروموت میکنن. وقتی مثلا یکی مثل کیم کارداشیان میاد یا سلنا گومز میاد این داستانو استوری میذاره، 100% این کمپین اصلا کمپینه. خب حالا از یه جایی شروع شده، قطعا درستم بوده، با جاش بوده، پیش اومده، ولی اینکه مردم فکر میکنن واقعا کیم کارداشیان با 170 میلیون فالوور دلش واسه ما میسوزه داره استوری میذاره، این اصلا اینا که هیچی. حالا بعد کلا فلسفه من اینه که این داستانا پیش اومد به خاطر اینکه نمیتونستن جلوی درآمد اینفلوئنسرها رو بگیرن، هندلش کنن. فیلترینگو گذاشتن به خاطر اینکه بیلبورداشون خالی نمونه. الان 100 رو شما نگاه کنید همین جوری رنده دارن میکنن بیلبوردها رو برند، به خاطر اینکه یه تایمی اصلا اینفلوئنسر تموم شد. الان دوباره یه ذره جون گرفت تو این 2-3 ماه اخیر و ما هیچ درآمدی از شهریور پارسال تا همین 2-3 ماه گذشته نداشتیم. خب معلومه که میاد فیلتر میکنه اینترنتو، چرا قبلا نمیکرد؟ معلومه که درآمد هنگفتی تو اینفلوئنسرها هست و دولت نمیتونه مالیاتو ازشون بگیره، هیچ راه قانونی هم نتونست براش پیدا کنه. من به یه نقطه‌ای رسیده بودم که آقا ما زحمت کشیدیم، یه سریامون واقعا محتوایی ساختیم، یه تأثیری گذاشتیم. کاری ندارم همه جور بلاگر هست و چقدر مثلا همه حالشون به هم میخوره از اینکه انواع بلاگر هست، ولی یه سریا هم بالاخره بودن یه سری کارهای خوب کردن و به یه نقطه‌ای رسیدن آقا دارن ازش درآمد به دست میارن و اون برندا هم دارن حال میکنن. هیچ کجای من خودم الان کمپین 360 درجه میرم تو مونوپی، فیدبکی که اینفلوئنسر به من میده رو نمیده و یه چیزی که اینقدر موثره تو فروش همه چرا باید استوب شه؟ من یه چند ماه پیش به سرم زده بود که برم یه انجمن تشکیل بدم، بلاگرای ایران، انجمن بلاگرای ایران، قانونیش کنم، هر کی میخواد بیاد توش جوین شه، برم صحبت کنم بگم آقا ما مالیات میدیم، ما درآمد داریم، من اصلا میخوام مالیات بدم. اصلا خیلی کار درستیه. بدبختیش اینه که دیگه تو 1401 افتادی به این فکر. نه خب این بحثا خیلی، من یادم من بچه‌م که بودم پدرم هم کار میکرد همیشه این، چون پدر من حسابرس بود و همیشه این داستانای مالیات ها بود. فقط ایران خیلی لگ داره، یعنی انقدر دیر به فکر میفته که دیگه کار از کار گذشته و باید با جنگ و دعوا و کثافتکاری این کارو بکنی. برای کی گفته من نمیخوام مالیات بدم؟ دقیقا من خودم اینجوریم که آقا فیلترینگ اگه به خاطر این داستانه برش دارین، ما مالیات میدیم، ما درآمد داریم، نوش جونمون. منم مثل کمپانیه که داره 25% سالی درآمدشو میده، منم اظهارنامه پر میکنم، مشکلی من ندارم. حالا من که تازه تو بلاگرا درآمد آنچنانی ندارم نسبت به حالا اون کسایی که تو میگی، ولی مثل که چنانی داری اگر آنچنانی نداری. حالا بالاخره بد نیست دیگه. ببین بالاخره تو چند سال زحمت کشیدی به یه نقطه‌ای رسیدی، تا رسیدی به اون نقطه‌ای که داری ازش لذت میبری. مثل اینکه تو الان پادکستتو درست کردی، رسیدی به یه جایی که داری اسپانسر میگیری، یکی داره مثلا 3 سال فری باشه و مثلا دقیقاً مثل من 3 سال هر سه شنبه تو گرما و سرما سه شنبه‌ای بدون خودرو میذاشتم برای این کارا، زحمت کشیدم، محتوا تولید میکردم، خودم تک و تنها، نه تیمی، هیچی، با سرچ و تحقیق و این چیزا خودم و مثلا حالا تونستم 4 نفر تاثیر بذارم و اینا. حالا رسیده به یه این میوه رسیده، من میخوام بکنمش با لگد منم میوه رو له کردم. خب آره دیگه، تو فکر کن پادکست کلا فیلتر شه، تو از هیچ جایی نتونی و هیچ هم فیلتر شکن نداشته باشه. فکر کنم از 40 میلیون یوزر ایرانی تقریبا از 8 تا 10 میلیونش الان تو اینستاگرام هست و من خیلی خوشحالم که کامیونیتی که منو فالو میکرد اون کامیونیتی بود که میتونه هنوز وی پی ام بخره، چون من اصلا ویو بازدید و اینا واقعا نسبت به قبلم حتی بهتر شده و این نشون میده که بالاخره یه تایپی از جامعهن که هنوز میتونن فیلتر شکن رو بگیرن. من ریزشی حس نکردم. اصلا فیلتر شکنه خودش بیزینسه، یعنی من فکر کنم رو اینترنت داره یه پول دیگه هم در میاره.
میدونی یعنی اینطوری هم نیست حالا ما فکر کنیم خیلی نیتاتون آره نیت ها مثلا اینطوری که میخوان فیلتر بکنن و میخوان مملکت داری کنن و نه فیلتر تنها دلیلش از نظر من شاید اون کسی که کارش این نیست خیلی این چیزا رو از یه دید دیگه ای نگاه کنه، ولی من که کارم اینه میدونم این فیلتر دلیلش چی بوده، چون دارم میبینم تغییر تبلیغات و تو قبل از فیلم و توی سریالا توی بیلبوردهای شهر و نشون میده که خب داشته یه جای دیگه پول هدایت میشده، الان اومدن این شریانش رو جابجا کردن. گرچه به نظر من حالا ما که اکسپرت این موضوع نیستیم، ولی انقدر چون من این بحث حالا پول و اینا هم توی داستان استارتاپ ها وقتی ایران بودیم بود دیگه، یعنی هی میگفتن این دیجی کالاهای میلیون دلاری و اسنپ های میلیون دلاری و اینا دیگه گنده میشن، اذیتشون میکنن، پولایی که داره جابجا میشه و اینا، ولی کسی چیزی که حواسش نیست یا حتی همین داستانی که الان دارم حالا راجع به اینفلوئنسرها پولای جابجا، این عددا هیچ نسبت به پولای، یعنی من بعید میدونم ایران انقدر بیکار باشه که حالا مثلا بگی من برم حالا انگول اینفلوئنسرها بکنم یا انگول دیجیکالا اینا بکنم. همیشه یه جمله بود دیگه 100% بود، ولی همیشه یه جمله معروفی مثلا ما داشتیم خیلی استفاده میشد، میگفتن کل اینوستمنتی که روی اکوسیستم استارتاپی تو ایران شده اندازه 2 تا برج توی مثلا نیاوران یا فرشته نیست. میدونی مثلا همیشه این بحثه بوده، واسه همین عددا خیلی عددهای کوچولویه و ما انقدر دنیامون رو کوچولو نگه داشتن که میخوایم بزنیم تو خط مثلا دیجیکالا و دیجیکالا کوچول، دیجیکالا از این استارتاپ کوچیک اینوره که هنوز هم مثلا شاید سری A مثلا درست اسکیلش کنده است ولی اعدادی که الان توی بازی هستن اعداد کوچیکی هستن. دقیقاً با این که موافقم، ولی خب من خودم هم یکی از اونام که با همینا سرم گرم شده و دارم و یعنی میبینمش که هست و یعنی اینم سرگرمیه که واسه ما درست شده دیگه. خب تاثیرگذاریشون هم بود دیگه، بالاخره اونا داشتن یه چیزایی هدایت میکردن. بعد رو مالیات و اینا که گفتی، من خودم جدیدن شنیدم بچه‌ها تو کلوز استوریاشون بیشتر میذارن، خیلی پابلیک صحبت نمیکنن، ولی یکی از بچه‌هایی که حالا نزدیک 2 میلیون فالوور داره تو همون دوران که حسابی از خیلی پول گرفتن، یعنی هر کی استوری میذاشت جریمه میشد و مثلا مالیاتش رو همونجا ازش میگرفتن. این خیلی خنده داره، هیچ جای دنیا فکر نکنم با استوری گذاشتن اینا گیر بدم به ملت. اون استوریایی که حالا ضد داستان بود اونا رو که میذاشتن یه سریاشون رو برای اینکه حالا زهر چشم بقیه باشه میبردن. میدونم که میلیاردی مثلا اگه درآمد طرف 1 میلیارد در ماه بوده، یه ماه کل سالش رو ازش میگرفتن. الان هم همین جدیدن 2-3 تا از بچه‌هایی که همین نزدیک 2 میلیون فالوور دارن و میدونم ماهی 1 میلیارد رو در می آوردن که اونا مثلا همشونو بردن 1.400 1.500 جیرینگ گرفتن همینجوری. این بیزنس مدل اینفلوئنسرها خیلی بالاتر از بچه‌هایی که موزیک کار میکنن یعنی من اتفاقا فکر می‌کردم این برای بچه‌هایی که موزیک کار میکنن و اینا خودشونو پاره کردن مثلا رسیدن این سال دارن کار میکنن، حالا بنده خدا اینجوری که بیزنس مدل اونا رفته بود به سمت کنسرت گذاشتن که اونم تو ایران بازه، هر کی هر کاری میکنه تو ایران نمیشه. من نمیدونم، یعنی از هر حوزه‌ای باشید باز نمیتونید تو ایران کار بکنی. ولی من فکر میکنم مثلا من فکر میکنم مثلا بیزنس مدلی که مثلا الان تو این داستانای پادکست و اینفلوئنسر و اینا هست خیلی بیزنس مدلش راحت تره کسی که تو موزیکه. ببین تو ایران فقط نیست این داستان همه جاست. مثلا من الان اگه میبینی خیلی از بلاگرها دارن میرن دبی، از استانبول حتی میرن دبی به خاطر اینکه دبی اپ زده، تو میری اونجا میگی من بلاگرم، انقدر فالوور دارم، این اینگیجمنت همه و برات پروژه میفرسته. تو هر روز میتونی بری لباس پروموت کنی، کافه رو معرفی کنی، نمیدونم لوازم ورزشی، ایونت های مختلف، جیرینگ درهم بگیری بدون اینکه حالا اینقدرم دردسر بکشی. یعنی یه دلیل این که همه دارن میرنم سمت دبی اینه، اگه نمیدونی بدون. بعد این اپایی که زدن خوبه، یعنی همه جای دنیا داره به این واقعا این میگی مثلا خوب بیزنس مدلش خوب پول در میارن، اصلا ترند دنیاست الان واقعا، چون تأثیر داره. ببین وقتی تو یه چیزی میذاری بیفور افتر یا رو فروشش میتره که خب چرا نکنه، چرا اون پوله رو میده و اون پوله مثلا میخوای حساب کنی شاید 1% کل اون فروشش باشه، به خصوص جایی که واقعا براشون میصرفه. بعد تو اینفلوئنسر اندازه خودم بین 100 تا 200k جریمه‌ای که شنیدم رو 6-7 میلیون بوده دیگه، که اونم مثلا فکر کنم اگه تو سیستم جرم نه مالیات درآمد سال گذشته دیگه فکر کنم از طریق حساب بانکی و این چیزایی رو میشه مانیتور کرد.
و اینکه حالا ولی یه سوال، مگه اون شرکتی که تبلیغ میده مگه اونم نباید بیاد اعلام بکنه که این هزینه کجا رفته؟ خب همون دیگه. ببین تا پارسال رو کد ملی اینفلوئنسر رو میزدن، اونا هم به عنوان شخص حقیقی رد میکردن. امسال که ما اومدیم با برند کار کنیم دیدیم که میگن که حتما باید کد اقتصادی باشه، شناسه ملی باشه، فلان باشه، که دیگه حالا ما شرکتی فعالیت میکنیم. ولی اینجوری بود که کد ملی تو میزدن، اونم تو ارزش افزوده این رد میکرد. آخر سال چی شد؟ از پارسال اسفند که مثلا حسابرس و ممیز و اینا شروع میکنه میره بررسی میکنه، به شرکت‌های بزرگ گیر میدن که این هزینه هاشون رو رد میکنن، اینفلوئنسر مارکتینگ رو رد میکنن، مگه اینکه یه آژانسی مثل چه میدونم آژانس‌های تبلیغاتی براشون فاکتور رسمی بزنه بگه که اینا مثلا ما براشون کمپیناشون رو اجرا کردیم. نو خود برو پایین ما اونجا اینا رو میندازیم. خیلی بانمکه، من همش دارم اونو نگاه میکنم. اینا که اصلا عشقای زندگی هن. یعنی من از بهمن اینا رو آوردم و زندگیمو دگرگون کردن. نو خدا عدس اصلا واقعا به هر کی پت نداره. من همیشه گفتم من وقت نمیکنم از اینا نگهداری کنم، اینا یه جوری جای خودشونو باز میکنن تو زندگیت و واقعا حساتو خوب میکنن. من به همه افسرده های عزیز پیشنهاد میدم که واقعا یه پت بیارن. حالا یه ذره جوبکت‌ها شیطون ترن، این بریتیش‌ها بچهای آرومتری ان، واسه ماهایی که خیلی حوصله نداریم هم خوبن، یه وقته خیلی مرهمن، یعنی میان هی باید یه کاری میکنن، یه بازی باید میکنن، اصلا تو رو از اون دنیای کسی حداقل واسه چند وقت میکشن بیرون و واقعا وابسته‌ت میکنن. بعد ما میفهمیم که ما چقدر دنبال اتفاقای خود ساخته ایم، اصلا یارو براش مهم نیست تو دنیا چه اتفاقی اصلا ببین تو اصلا نشسته خودتو میزن اینجی کول، اون پشت نشسته اینجا یه نگاه آدم یاد میگیره میزنه. آفرین. من خیلی آروم شدم، من خیلی تاثیر خوب گذاشتن، عاشقشونم واقعا. و من فوبیای گربه داشتم. میفهمم. آره خیلی یاد داشتم، ولی واقعا گربه هم داریم تا گربه دیگه، گربه داریم میاد یهو دهنت هم سرویس میکنه. ولی بیا این موضوع رو ببندیم، چون منم خودم اخیراً اسپانسر گرفتم و از اونجایی که ایران همیشه تو حاشیه‌ای به جایی که تاپیک راجع به این باشه که چی بگیم و چجوری دیزاین کنیم این کمپین رو، اینا رو همش راجع به این بود که این پولا رو چجوری بگیریم و چیزی باید بدیم و اونا میگفتن حسابدار ما تایید نمیکنه اینطوری، اینا میگفتن اینا اینجوری که ای بابا یعنی چه کاری میشه کرد اونجا، هر کاری تو میگی بگم من بکنم. ولی یعنی ما موزل خودمون همینه، مثلا با اسپانسر میخوایم ببندیم رشه میفته که وای الان واحد مالی اینجا قرارداد گیر میده اونجاشو گیر میده. به نظرم نمیدونم اگه دنبال اینه که شرکتی باشه ثبت شه و مالیاتشو بده، برو برای خود یه چیزی ثبت کن. از من که خارج از ایرانم مثل قانونا اصلا نیازی وجود نداره. خب پس دغدغه چیه؟ دغدغه اونا چیه؟ نه ولی خب دارم. منم راستشو بخوای میگم به عنوان کسی که حالا از نظر قانونی توی ایران نیست ولی مایل هستم که بحث مالیات دادن رواج پیدا بکنه. بذار بگم دلیلشم. اولش گفتی یه چیزی که توی اون زمانی که تمام این اتفاقات داشت میافتاد همه آدما به هم دیگه میپریدن و این داستانا و ما هم چقدر باید جواب این و اون و اینا رو بدیم و مثلا حالا ما هم خودمونو کاسه داغ‌تر از آش مینداختیم وسط یه چیزی، اما این وسط میگفتیم مثلا اینجوری که تو حالا کی گفت حالا تو بخوای کرمی بریزی میتونستی در آرامش زندگی ادامه بدی. نمیتونیم. آره نه ولی دلیلی که مثلا برای من داشت و منم یه مقداری تونم و مثلا منم خیلی آدمیم که به هر حال دهنم خیلی داربست نداره، یعنی منم راحت میتونم جواب بدم و مثلا کرمم اینه که مثلا بچگی این بوده که یارو یه تیکه بندازه منم یه تیکه بندازم. ولی یه مقداری این اپروچ رو عوض کردم. اصلا که تو دنیای توییتر و اینا همش با آدما کلکل اینا بخوای بکنی، لات پشت کیبورد هم که کاری نداره، یه چیزی می‌نویسی اینتر میزنی دو تا فوش هم میری دیگه. و یه اتفاقی که مثلا برای من افتاد اینطوری بود که الان نگه من یه مقداری شاید باهوس، اولا که خیلی مثلا درگیر نمیشم توی کانورسیشن های آنلاین. دلیلی که اصلا پادکست من دوست داشتم فرمتشو بیارم اینه که مگر میشه توی یه خط، تو دو خط، تو سه خط، توی یه چت با چند تا کاراکتر آدم صحبت بکنن، نیاز دارم 3 ساعت بشینم با اون آدم صحبت کنم، وارد جزئیاتش بشم، بک‌گراندشو بدونم، کانتکستشو بدونم. خیلی نیاز داری تو بخوای راجع به یه چیزی نظر بدی، چه حالا برسه یه نفر با یه استوری گذاشتن تو اصلا چه جوری یاد نگرفتی تو این سن هنوز نباید نظر بدی، یا اگرم نظری داری یاد نگرفتی که احتمالاً خیلی داستان پشتش هست. و دلیلی که مثلا من یه مقداری خودم نسبت به این قضیه آرامتر شدم و دارم سعی میکنم این قضیه رو پروموت بکنم این بوده که
خود ما هم یه زمانی اونطوری فکر می‌کردیم. یعنی من اگر تو دنیای استارتاپ ها نمیدونم یا مثلا این شرکت ها اینا نبودم، آره منم از بیرون نگاه میکردم میگفتم دیجیکالا و نمیدونم استاپ و اینا دارن از این کارا میکنن. میدونی شایدم بکنم، من نمیدونم، من نرفتم بررسی و تحقیق بکنم، ولی حداقل میدونم با این دلیلی که الان دارین این کارو میکنی اونجوری نیست. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه چند بار شده دوستای تو اومدن یا خود تو رفتی راجع به رابطه دو تا آدم، دوستت با چه میدونم با دوست پسرش قهر کرده، رفتی نظر دادی، میدونی، و بعد اون دو نفرم بعداً با هم دوست شدن دوباره و بعد تو اون وسط آره و بعد چند بار شده که تو شاید با پارتنرت مشکل داشتی، نظری که دوستت داره میده انقدر آفه یا انقدر تو نمیتونی بپذیری به خاطر اینکه انقدر کانتکست شما دوتا و اون داینامیک فرق میکنه که من اصلا بعد از این که خودم راجع به روابط آدما نظر میدادم و بعد یه اتفاقی برای خودم افتاد، انقدر مردمم میومدن نظر میدادن اینجوری که اصلا ناجی نیست اینطوری که تو میگی یا اونجوری، یا اصلا نمیتونی بفهمی چه اتفاقی افتاده، که فهمیدم آقا این فایده نداره. من کلیت کانتکست رو ندارم، من هیچی نمیدونم از این قضیه، به این سادگی هیچ مشکلی به این سادگی نیست. و بعد توی مسائل شرکت میدونی، توی مسائل شرکت این شرکت اینطوریه، اون شرکت اینطوریه، این به مدیراش اینطوری میکنه، باز من دیگه نظر نمیدونم، من هیچی نمیدونم از اون داینامیک اون شرکت، نمیدونم این آدمه که داره نظرشو توییت میگه مدیران شرکت ما چفتن، من نمیدونم اون چفته یا مدیرش واقعا چفته، یا من نمیدونم یارو چی فکر میگه، هیچی من نمیدونم. چجوری من میتونم در 10 دقیقه رو 20 دقیقه یه نظری بدم یا یه چیزی بدم؟ یه مقدار راجع به مسائل کشور هم حتی، یعنی من حتی نسبت به کشور خودمون که واقعا دیگه مسخره شو در آورده، ولی باز اینطوری هم که بابا من توی شرکت 20 نفرش موندم، میدونی دیگه، حالا این در اقتصاد کلان و اینا چه وضعیه و مثلا اونجا چقدر داستان داره و داینامیک وجود داره. خیلی نظر داد اصلا تو این چیزا. من خودم یه چند بار تحلیلای خودم رو گفتم و هنوزم که گذشته دیدم تحلیلم درست بوده، ولی خب پذیرا نبودن دیگه، آدما حمله میکردن و من مثلا اینجوری بودم که اوکی تو الان میخوای من یه سنگ صبور مهربون باشم، منو واسه این فقط میخوای، منم همینم، من در کنارتم، فقط منو اینجوری ببین. البته اینم بگم تو حالا نمیدونم تو تجربه محیط‌های صحبت و این اظهار نظر کردنات نمیدونم، حالا بهم بگو اگه غلط میگم، بیشتر فرض میکنم توی محیط سوشال میدیا مثل جایی مثل اینستاگرامه. خب منتهای مراتب کسی که تو اینستاگرامه نیومده با تو بحث کنه یا نیومده وارد بحث اونا برای اینترتینمنت اونجان، و حتی اون کلکلا بحث هم که دارن میکنن راجع به اینترتینمنته، یعنی و من خیلی برای من، چون من محیط‌های من حداقل تو چند تا محیط دارم این آدما رو میبینم، یعنی محیط کامنت های یوتیوب هست، محیط کامنت های اینستاگرام هست، محیط کامنت های لینکدین هست و محیط کامنت های کست باکس هم هست. و انقدر این محیط ها و دنیاها با هم تفاوت داره که اصلا در مغز ببین مثلا تو اینستاگرام بذار مثلا مثال بزنم، اینستاگرام تو رو خدا انگلیسی حرف نزنید، این اینستاگرام منه. خب اون که خوب شده. آره تازه، یعنی من که دیگه جدیدن اینجوری که حالا میفهمم یه سری آدمای جدید دارم یا جدید دارم، ولی اینجوری هم خیلی هم جالبه با یه لحن که خیلی هم انگار مثلا اونا دارن مثلا پرستانه. نه اونا مثلا دارن به ما، مثلا یارو داره با ما نمک شده، داره اون به من تیکه میندازه که وای چقدر شما نایس هستین، ها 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 من نمیدونم انگلیسی خیلی بلد نبود، مثلا این خیلی دیگه یارو فوق نمک ریختنش و کول بودنش اینجوری که اینطوری به ما تیکه میندازه. برو لول اپ کن، برو دایره لغت. ولی میخوام بگم این و من با این بحث این محیط اینستاگرامه، میدونی این محیط اینستاگرامه. خب یوتیوب چجوریه؟ محیط یوتیوب تمیزترینشه، به خاطر اینکه کسی که تصمیم گرفته بیاد 3 ساعت پادکست گوش بکنه خیلی فرق داره با کسی که تو گوشیش رو تختشه تو اینستاگرامه، خیلی تفاوت دارن، میدونی. و اصلا یارو با مایندست این اومده که اینجا بیام من چیزی گوش کنم یاد بگیرم، میدونی. و معمولا یوتیوب خیلی اگر نقد خیلی شیک‌تر و تر و تمیزتره، یعنی یاد گرفته نقد کنه، اول یه 2 تا چیز بگم ازت تشکر کنم این پادکست رو گوش دادم و اینطوری بوده، یه نقدی هم دارم مثلا این تیپیه، و همش هم در حالت توی محیط خیلی صمیمیت‌تر و تشکرآمیزتر، آقا دمتون گرم، یعنی همه میفهمیم همه داریم با هم دیگه حال میکنیم. و میگم این دنیاها فرق میکنه. توییتر که اصلا یعنی یارو فقط اومده لاتیشو پر کنه. آدم توییتر من یارو نیستم. توییت زده بود که آقا من تمام پادکست‌های سعودی عربی رو گوش دادم، نمیدونم این چی برای گوش دادن داره. منجوری خب واسه چی همشو گوش دادی اگر تا الان هم داری گوش میکنی و بعد از این مدت اومدی؟ اونم توییتره. بنابراین وقتی
من اینا رو دارم، یعنی ما هم الان داریم دوباره همچنان داریم انتقال تجربه میکنیم. میگم این محیط اینستاگرامه، این محیط توییتر، اینو یک مشاهده است. من این مشاهده رو دارم میبینم و دیگه واقعا تو اینستاگرام من خیلی دیگه مثلا وارد جزئیات این تیپی یا بخوام جواب کامنت یکی رو بدم یا این اصلا نمیکنم، چون نه من اومدم بپذیرم نه اون اومده بپذیره. یه جمله دیگه هم بگم، یه نکته خیلی جالبی هم، مثلا من داشتم پادکست لکس فریدمن رو با جورج داشتم نگاه می‌کردم، یه برنامه‌نویس خیلی خفنه که داشتن راجع به همین اول موضوع صحبت می‌کردن که پسر جورج اومده بود، مثلا میگفت اون موقع که من 100K بودم توی توییتر اکانتش رو می‌بند و ازش پرسیدم اول که چرا اکانت تو بستی و اینا. گفتش که من تا حالا هیچ آدمی رو ندیدم که مثلا فنش باشم و خیلی دوستش داشته باشم و بعد تو توییترم فالوش بکنم، اگر احساس خنثی نسبت بهش نداشته باشم احساس بهتری لزوما نداشتم. یعنی مثلا اینطوری بود که من اگر مثلا یه نویسنده رو خیلی دوست دارم بیاد تو توییتر، احتمال 90% من احساس کمتری نسبت به این آدم خواهم داشت. یعنی مثلا یه آدمی که مثلا کارگردانی که خیلی دوستش دارم بیاد یه توییت بکنه، اینجوریام که دود اینا چیه داری میگی؟ یعنی ترجیح میده که آدما دیگه انقدر خودشون تو موقعیتی نذارن که انقدر خودشون رو اکسپوز بکنن و منم به این نتیجه رسیدم، یعنی اینجوری که کمک نمیکنه این تو توییتر و اینا بودن. اگر خیلی نبرتت بالاتر که نمیبرتت، احتمالاً هیچ اگه نبرتت پایینتر هم برد کردی، همین که ساکت روشی اونجا خیلی نظرت هم نگم اوکی هم هست. و من که اصلا خودم توییتری نیستم واقعا، اصلا کاراکتر من حوصله نداره. من واقعا با مخاطبم تراپی میکنم. یعنی من یه تو پادکست قبلی گفتم که آره من جزء کساییم که دایرکت‌ها همه رو جواب میدم. از اون روز هر کی پادکست تو رو گوش میده به من دایرکت میده، این یه تسته برای اینکه ببینم تو جواب میدی یا نه. همه رو جواب میدم و مثلا تو هر تایمی، چه تو اون بالا پایینا چه مواقع عادی، من اگه ببینم واقعا با یکی میتونم کمک کنم، من ساعت‌ها میشینم وایس میدم 2-3 روز پیگیریشو میکنم. مثلا یکی تو همون تایمی که زده بود داره من افسردم میخوام خودکشی کنم، حتی من آفر کلاسای دومونو بهش رایگان دادم، گفتم بیا برو تو کلاسای ما، نمیدونم 3 تا وایس 3 دقیقه‌ای براش گذاشتم و اونا وایس طولانی میدم، مثلا 10 تا وایس واقعا 1 دقیقه کسی نمیشینه گوش بده، من واقعا میشینم گوش میدم. حالا یه بخشش هم به کاراکتر خودمه، چون عادت ندارم این باکسم مثلا پر باشه یا مثلا این عدد میفته رو مخم بعد اونو صفرش کنم. یه ذره کاراکترم به خاطر اینکه تو مثلا نسل و اینا کار کردم قبلا، همیشه اونجا مجبور بودیم این باکسمون رو خالی کنیم، مثلا قبل خواب من باید همه رو صفر کنم. این کاراکتر هستش، میگم خدا هیچ وقت منو میلیونی نکنه چون واقعا توش میمونم. همینجوری در همین حد 100 تا 200 ما رو نگه دار. بعد وقت میذارم واقعا براشون، چون ببین احساس مسئولیت دارم در قبالشون، ولی خب اونا هم همیشه آدمای نایس و خوبی بودن، هیچکی نیومده به من حتی تو اون دوران حمله کنه و خیلی کم مثلا حالا منم آرومشون میکردم، مثلا گفتم ببین من منظورم اینه بیا با هم حرف بزنیم، مثلا چه پشت نباید بدی فلان. خیلی دوستان مثلا خواهرم شاکی الان حالش بده، الان شاید پریوده، الان نمیدونم با اکسش حرف زده، هر چیزی تجسم میکنم و کر میکنم. حالا شاید بعضی هم این وسط در بره از دستم، ولی تلاشم به اینه که واقعا اونی که میبینم و بهش توجهمو بدم. این چیه به جای پریود یه چیزی که باید میگفتی؟ بستی هم ماهینگی؟ نه یک کلمه جدید اومده بود. دیروز یه چیزی راجع به پریود گذاشتم، پلانک داشتم میرفتم گفتم رکورد پلانکمو تو پریود بزنم و اینا همه اسمشو نوشته بودم، گفتم این چیه، بعد برام فرستادن گفتم در جریان باش. دشتان. آره دشتان و ماهینگی. آره همه یعنی دایرکت هم از بالا تا پایین دشتان. ببین حالا یه نکته که میخواستم من بگم در رابطه با تو، الان کلا ما توی یه دنیای الان قرار گرفتیم که با توجه به تمام این وسیله و طولایی که در اختیارمونه، یه مدل جدیدی اومده که اصلا بهش میگن سولوپرنور، یعنی آنترپرنور داریم که حالا میرفتی مثلا کارآفرینی و شرکت زدن و این داستانا میکردی و 100 نفر دور خودت جمع میکردی. الان یه مدل خیلی جدیدی اومده، آره تنهایی و تنهایی خیلی شدنیه. یعنی مثلا الان با حالا خیلی متاسفانه خب هیچ کدوم از این طولا تو ایران وجود نداره و نمیشه ازشون استفاده کرد، ولی مثلا
یه کسی که اینفلوئنسره، حالا مثلا مثل خودتو یا حالا تو هر جای دیگه یا هر جایی وجود داره، مثلا اکانت سابستک دارن. سابستک یه جایی که نیوزلتر یا این خبرنامه‌ها رو میتونی مردم براش سابسکرایب میکنن، پول میدن و مثلا تو اگه مثلا 2 میلیون نفر فالوور داری، از این 2 میلیون نفر مثلا تو حداقل مثلا 1% کانورژن ریت میتونی در نظر بگیری که از این 2 میلیون نفر 1%شون مثلا کانورت میشن و مثلا اگر از همش $20 هم بگیری، خب برای تو یه رقم ماهانه خیلی خوبی رو داری. خیلی اینا رو میدیدم یه مدت ترند شده بود درآمد دلاری و فلان. نه درآمد دلاری کار ندارم، اینا تو اینور بوده دیگه. ولی حالا یه نکته دیگه میخوام بگم که مثلا راهاش زیاده، یعنی برای کسی که اصلا میخوام برسم به یه جای دیگه، حتی به کلمه اینفلوئنسر هم حتی درست نیست، ولی منظورم اینه که تو وقتی یه فالوینگی داری، حالا این فالوینگ به معنای اینکه فالوت میکنن نیست، به معنای یعنی فقط تو دنیای اون عدد فالووره تو اینستاگرام نیست، ولی وقتی یه کسی که سابسکرایب کردن توی اون طرز تفکر تو حالا میتونی با یوتیوب، یعنی یه نفری که سولوپرنوره، من دارم میبینم مثلا من آدم میشناسم که ماهی $100,000 درآمد داره، حالا هم سابستک داره آرت، ولی خب آدم داره مقالات علمی داره می‌نویسه، هم سابستک داره، توییتر جدیدن میتونی سابسکرایب کنی، پی کنی و کانتنت جدا بگیری، خود یوتیوب ممبرشیپ داره که اصلا این امکانات برای من تو لاک اینا، یعنی اینا رو نمیتونی آنلاک کنی، وگرنه خیلی راههای درآمدزایی دیگه هم بود. و از انواع حالا مرچ هست و تیشرت و لباس و از این داستانا که اونم مثلا یک تاپیک اونا دیگه آوتدیتد شده، الان واقعا با دیجیتال گودز خیلی کارا میشه کرد. ولی نکته درستی که وجود داره و مثلا من میخوام بگم اینه که تو اتفاقا از روش درستش وارد شدی. یعنی مثلا من هم خودم الان خب برای هم به هر حال این پادکسته برای منم، یعنی منم با یعنی با توجه به آموخته های دنیای استارتاپیم دارم اینو منیج میکنم. و اتفاقی که افتاده بود این بود که مثلا بعضی ما میبینی که توی بیزنس زدن، چقدر بیزنس زدن کار سختیه. یعنی باید بری مثلا آدم پیدا بکنی، باید بری مثلا یوزر بگیری، بعد کار بکنه کار نکنه، در صورتی که توی این حالتی که الان تو این کار کردی، اصلا الان خیلی هم الان دارن راجع به این موضوع صحبت میکنن که اول با کامیونیتی شروع کنی، یعنی استارت with a community. میدونی یعنی اول تو حتی مثلا دنیای کریپتو خیلی اینو خیلی درست تبلیغش، یعنی اول تو یه سری فالوور پیدا کنی و یه سری آدمی که خیلی باور دارن به اون موومنتت، به اون حرکتت پیدا بکنی. کاری که تو کردی، کاری که مستر هانتر الان داره میکنه، و اول یه فالوینگی پیدا میکنی، یه سری آدم پیدا میکنی که نسبت به اون طرز تفکر، نسبت به اون موضوع سابسکرایب دارن میکنن، نسبت به اون ایده، و بعد تو از دل این سعی میکنی یه بیزنسی بکشی بیرون نسبت که به اون آدینس. تو تقریبا مثلا اگر 1 میلیون مثلا یوزر فالو دارن میکنن، بهشون میگن ویلز. 1% از اینا یوزرهای فوق العاده وفادارت هستن که اونا رو تو میتونی سابسکرایبشون بکنی. و الان یکی از کارهایی که تو کردی، کار درستی که تو انجام دادی و به نظر من مستر هانتر هم داره درست انجام میده و حتی این پادکست منم داره این کار رو انجام میده و من دارم مقایسهش میکنم با روش سنتی استارتاپ زدن سنتی ماست و روش سنتی این قضیه اینطوریه که تو اگر کامیونیتی درست کنی، فالوینگ درست کنی، که البته زمان برم هست، یعنی 3 سال 4 سال 5 سال طول میکشه تا به اون مرحله برسی، به مراتب مانتایز کردن و به سوددهی رسوندنش خیلی راحت‌تر، تمیزتر و مشتی‌تره تا اون روش استارتاپ. حالا تو بتونی اولش یه کامیونیتی بتونید بشینی درستش بکنی و بعد از اون کامیونیتی پول داری. واقعا ناخواسته مثلا این واقعا روش و اینا پیاده سازی شده و الان دارم میفهمم که داره دنیا به این سمت میره، ولی مثلا هدف اصلا یه چیز دیگه بود از روز اول، ولی خب تو کم کم لید میشی به سمت دیگه. حالا تو همین داستانا که دقیقاً اتفاق افتاد شهریور، من دانشگاه تهران MBA ثبت نام کرده بودم، دقیقاً استارتش خورد با این داستانا و تنها چیزایی بود که یعنی میدونی تو همون موقعیت من سعی کردم که خودم رو هی مثلا کانکت نگه دارم تو کار، نمیدونم دوره‌های مختلف فلان، حالا در کنار چیزای دیگه که اصلا روحیه‌اش نبود و هنوزم شاید تو خیلی ها این روحیه برنگشته، هی سعی کردم لیول اپ کنم. مثلا تقریبا میتونم سویل بهت بگم که ما یه چالش گذاشتیم ماراتون اقتصادی با یکی از استادای دانشگاهمون دکتر دهنوی که ترکون فروش ما رو زد. لایف استایل مالی و پسنداز و اینجور چیزا و سرمایه گذاری در کنار ورزش. یعنی فکر کنم اولین بار بود که ما اومدیم 2 تا چیز اقتصاد و ورزش رو با هم ترکیب کردیم.
و بعد از این چالشه، یعنی ما با استادمون دوست داشتیم کار کنیم چون خیلی ذهن اقتصادی جذابی داشت. خودش اومد پیش ما پیشنهاد داد که من یه چالش اینجوری دوستم با مونوپی اجرا کنم. یعنی ما مونوپی رو سر کلاسامون هم میگفتیم، برای استاد خیلی جذاب بود و تقریبا میتونم بگم از ترم اولین استاد ما مدیر عامل همون برندی بود که مثلا اسپانسر چالش ما پارسال شده بودن. و تقریبا بعد از اون تمام استادامون تو کلاس‌ها هر کدوم که مثلا با ما آشنا می‌شدن می‌فهمیدن ما بچهای مونوپی هستیم، با یه دونه پروپوزال میمدن دفتر اون که ما این چالش رو ایده داریم بیایم با هم اجراش کنیم. یعنی یه چیزی بود که من خیلی حال می‌کردم که الان مثلا دیگه حالا تو ایران دوره خوبی که بشه رفت MBA دانشگاه تهرانه و توی اون همه استادا دوستان با ما کانکشن، ایده هاشون رو مثلا با ما پیاده کنن و ما کمک می‌کردیم اون ایده و علم اون بشه یه گیمیفیکیشن تو جامعه و یه فرهنگ سازی حتی تو لایف استایل مثلا پسنداز آدم‌ها اتفاق بیفته. و همین جوری که هی میریم جلو واقعا همه این دستاوردا یه چیزیه که تو مسیر برای تو اتفاق میفته. مثلا من هیچ وقت انتظار نداشتم با تو پادکست میذارم یکی بیاد دایرکت بده که آقا من مثلا آنالیز میخوام بکنم سایتتون رو چون خیلی حال کردم، دوستم مثلا فلان کار رو بهتون پیشنهاد بدم، این کار رو بکنین، اون کار رو بکنین، این پروداکت رو اینجاشو مثلا میشستم بعضیشون سایت رو بررسی میکردن، ایراداشو بگیرن، اینم فیدبک بدن. و خب این چیزا همش تو مسیر پیش میاد. یعنی وقتی تو یه چیزی رو استارت میزنی، شروعش میکنی، همین جوری هی پشت هم دیگه تو اون مسیر برای تو اتفاقات باحال میفته. یعنی من فکر میکنم که باید شروع کرد به هر حال، به قول تو استارتاپ سنتی و همونم خودش بالاخره میره جلو. ولی در مورد استارتاپ که گفتی الان دیگه تقریبا مونوپی استارتاپ نمیدونم چون مدل درآمدیش افتاده رو دو رو داره میره جلو. حالا یه سری کانالا کمک میکنه که دیولپ شه بهتر شه، ولی چیزی که خیلی هست و من اصلا دوستم باید مشورت کنم ببینم نه شما هم این داستانو دارین. حالا مثلا همیشه پادکست ها مثلا با بچهای اسنپ مدیر منابع انسانیش اینا حرف میزدی، میدیدم همش از ریزش نیرو و این چیزا مینالم، ولی وحشتناک شده. یعنی از همین شما این نشستی اونجا تو پادکستت کانادا میکنی، این بچه ها رو تحریک میکنی میبریشون کانادا. یعنی دیگه من مثلا کانتنت منیجرم میاد میگه من میخوام آیلتس بگیرم، من دارم میرم کانادا، با شوهرم اقدام کردیم خداحافظ. دوباره جای اون یکی رو میگیرم، نفر بعدی میاد. یعنی هر کیو استخدام میکنیم با اینکه خیلی مونوپی دوست داره، خیلی خودمون رو دوست داره، اینقدر شرایط بده همه دوستان فرار کنن و روزی نیست که من اینستاگرام رو باز کنم ببینم یکی تو فرودگاه در حال خداحافظی نیست یا یکی سلامش از یک کشور دیگه ای داره میده و این خیلی بده. یعنی به نیروی عادت میکنی، آموزشش میدی، تازه اون میفهمه تو چی میخوای، با تو الاین میشه، طرز فکرتون یکی میشه، بعد طرف میاد میگه من دارم مهاجرت میکنم. انقدر این زیاد شده. یا مثلا انقدر درخواستای حقوق بالاست که اصلا به اسکیل استارتاپ نمیخوره. خیلی این چالش رو داریم دیگه. مثلا به خصوص فریلنس، نیروهای فریلنسی که حالا همه جا بشینن تو خونه هم میتونن کار کنن، مثلا به سختی میان سر کار حضوری کار کنن و اون سینرژی که من دوست دارم تو حضور تشکیل بشه خیلی سخت شده. یعنی واقعا از ای تا حالا من میتونم بگم 3 تا کانتنت منیجر اومدن و رفتن و این دو آخری هم دوباره داره میره و این داستانو خیلی داریم. حالا نمیدونم تو با بقیه حرف میزنی چه جوریان یا چه راه حلی میشه داشت، هیچ کاریش نمیشه کرد دیگه. طرف میاد ترین هم میشه یه خورده، حالا یا خودش از قبل ترین شده بوده اومده ولی ثبات نداره، 6 ماه 2 ماه 1 ماه و میره. و ما هر روز داریم هی آگهی استخدام میدیم، نمیدونم ادیتور، گرافیست، کانتنت منیجر. و چیزی که الان تو مرحله هستیم خیلی بهش نیاز داریم یه آدم، یه دیولپر خوبه که مثلا واقعا بتونه از این حالتی پلتفرممون رو دیگه ببریم، اپش رو مثلا بیاریم بالا. و ما چون اپ انگلیسیمون رو آماده کردیم، یه سوشال مدیاست که کلا به زبان انگلیسیه، تمام این چالش ها، این برنامه هایی که اجرا میکنیم به انگلیسی توش هست، به اضافه اینکه میتونن اون تو با هم یه کامیونیتی تشکیل بدن. طرف میتونه مثلا چالش برای خودش بسازه، طرف میتونه برای خودش
نمیدونم ایونت بذاره، بقیه بهش جوین بشن. یعنی اصلا یه چیز باحال دیگه، همونی که فکر میکنم پارسالم در حد ایده بود و ما الان آوردیمش بالا و دنبال اینیم که توی یه کشور دیگه لانچش کنیم، چون ما اینجا اگه کامیونیتی تشکیل بخوایم بدیم خیلی داستان داره و اذیت میشیم. ترجیح اینه که توی یه کشور دیگه باشه و اصلا تو حالت اینه که انتخاب کنیم کجا بریم، دبی، ترکیه، کانادا، مثلا اقدام کنیم. خودش یه بار فکر کنم راجع به کانادا با حرف زدم، مثلا نیاز به مشاوره و اینا داشتم، مثلا نمیدونم از کجا باید شروع کنم و اصلا برم سمتش، نرم، نمیدونم از همینجا کاراشو اوکی کنم. به یه نقطه‌ای رسیدیم که احساس میکنم به یه ضلع دیگه این مثلث ما نیاز داره که این داستانا رو بتونیم باهاش ببریم جلو. حالا اون بحث نیروی یه طرف، بحث یه آدمی که واقعا این کارا رو بتونه هندل کنه. حالا از نظر تک خیلی قوی تر از این بخوایم ببریم داستان رو پیاده کنیم، اینو داریم دیگه. الان این چالش های منه، واقعا به یه نقطه خیلی خوب رسیده، نیاز به یه دیولوپ خوب داره و نقطه جامپشه و میترسم اگه دیر مثلا به جنبیم مثلا سوخت چه این تایم. الان وقتشه. ببین این خیلی موضوع پیچیده راجع بهش صحبت کردن و منم فکر کنم خیلی پوزیشنم در رابطه با بحث مهاجرت مشخص هستن بچه هایی که خیلی منم احترام میذارم به طرز تفکرشون برای اینکه باید موند ایران و ایران رو ساخت و این داستان ها، ولی خیلی بحث جمله خیلی جمله قشنگتریه تا واقع بینانه، به خاطر اینکه من الان بعد از 5 سال که از 2018 دوباره برگشتم اینجا دارم مقایسه میکنم خود منی که الان برگشتم با خود من، اونی که الان مونده رو هنوز داره راجع به مهاجرت داره صحبت میکنه و هنوز داره راجع به اینوات صحبت، هنوز زمونی من جای خب من دوست نداشتم الان بعد از 5 سال همچنان در همون پوزیشن، بر همون مشکلات و بر همون مسائل و بهترم که نشد هیچی. یعنی و منم دمشون گرم، یعنی میگم به واسطه این که اصلا یه سری هستن من اومدم یعنی این اصلا خیلی من خودمو در پوزیشنی قرار نمیخوام بدم که بخوام دیس اگریمنت یا مخالفتی من ندارم، من یه مشاهده است، من هرچی هم بگم مشاهده است و استراتژی. یه نفر دوست داره به ایران کمک بکنه، روش استراتژیش اینه که بمونه، یه نفر دیگه استراتژیش اینه که بیاد بیرون یاد بگیره، پول داره با پول برگره بتونه کار گنده بکنه. من فکر نکنم در اندازه این که من مثلا این که هر کی اگر یک درخت به کار از جنگل درست میشود، من یه دوست دارم بیام یه جنگل بذارم وسط، میدونی؟ حالا یه دونه درخت من کارم راه نمیفته فعلا. کار قشنگیه، در خاطرات و یادها میمانی و زیباست، ولی آره اصلا هر کی میگه من یه بار زندگی میکنم و میخوام، نه بحث استراتژی هست، بحث دنیا هست، بعد آدما شرایطشون مختلفه، آدما خانواده‌شون هستن. ببین آخه میدونی بحث چیه؟ مثلا یکی مثل من خب ارق واقعا زیاد دارم دیگه، یعنی هم من هم پارتنرم تو مونوپی جفتمون خیلی این داستانو داریم که حالا تو میگی، ولی خب فرق ما اینه که ما هیچ وقت نرفتیم یه جای دیگه بیزنس بیاریم بالا، استارتاپ بیاریم بالا و تفاوت‌ها رو ببینیم و اون احساس پیشرفت رو ببینیم. همین پیشرفت‌های کوچیک اینجا انگیزه ما، داریم مثلا باش حال میکنیم، ولی تو رفتی یه چیزی رو یه دور تست کردی، برگشتی دیدی اینجا اینجوریه، دوباره رفتی، میدونی؟ یعنی دید داری بهش. من هیچ دیدی ندارم. مثلا من خیلی دوست دارم تو کامیونیتیاش قرار بگیرم، ببینم اینایی که رفتن و مثلا چه میدونی همه تا بهشون میگی یه مشاور بهت معرفی میکنم، فلان بیا این وکیل فلان بسار من کامیونیتی رو نسخه نیست بشه برای همه بپیچی، چون منم که این حرفا رو دارم میزنم، منم حالا همچین ندیدم هر کسی هم که حالا باشه از ایران اومده اینجا داره میترکونه و مشتی و رفته استارتاپ زده و اینا، اینطوری نیست. اتفاقا داشتم محسن ملایری داشتم میگفتم چرا گفتم حالا حاجی فقط من و تویم الان یه جورایی مثلا از کسایی که از اون بازه زمانی اومدن، حداقل کسایی که من میشناسیم خیلی زیادن. اتفاقا حالا یه گدرینگ داریم ما فردا که قراره کلی از بچه‌ای که اومدن رو ببینیم. انقدرم زیادن مثلا تو 2-3 سال گذشته که اصلا قرار شد ما دیگه شروع کنیم یکم ایونت بذاریم بچه ایرانی رو بیان ببینیمشون. من مثلا حس به اتمام تیممون تقریبا 70-80% ایرانی هن. یعنی بچه‌ای که از ایران اومدن یا از ترکیه اومدن یا از جای قبلا اینجا بودن اومدن. من احساس بهتری دارم که این بچه‌ها رو الان داریم. یعنی من اصلا اینجوری هم که امید دارم که اگر این کمپانی ما یه اگزیت خوبی داشته باشیم، من خیلی تاثیرگذاری ما بیشتر بود نسبت به اینکه حالا ایران مونده بودیم حالا چند نفر رو مثلا از یه وضعیت درب و داغونی به یه وضعیت درب و داغون
کمتری رسونده باشیم. بنابراین به نظر من یه مقدار این بحثیه که خیلی نسخه نمیشه برای کسی پیچید، خیلی سخته، داینامیکش خیلی متفاوته، اصلا نمیشه. من خودم دیگه خیلی هم این حرفا نمیزنم، چون خودم هم نمیدونم اگه کسی بیاد اینجا چقدر، چون این ببین اومدن بیرون انقدر کار سختیه که اصلا من نمیدونم چرا فقط از اومدن بیرون داریم صحبت میکنیم. من اصلا دنبال اومدن بیرون نیستم، من دنبال یه پایگاه هم که بتونم ورژن انگلیسیمو توش لانچ کنم. اون درسته. آره اصلا مثلا من اگه می‌خواستم مهاجرت کنم، خب من خواهرم سال‌هاست از الان 40 سال 40 خورده سالش از 16 سالگی آمریکا، یعنی هی داره من میگه بیا فلان، یعنی دنبال رفتن نیستم، ولی خیلی از استارتاپ ویزا اقدام کنن که برن. من دنبال مهاجرت نیستم، من دنبال رشد بچه‌م. میدونی مثلا دوست دارم که این توی کشور دیگه مثلا جا بیفته. الان مثلا میدونم لیمومی اومده تو ترکیه و پرتغال و اسپانیا، ورژن لیمومی حالا اونجا رو زده، داره مثلا با اینفلوئنسر مارکتینگ با ترکا و اینا قشنگ خودش رو جا انداخته و درآمدش هم خوبه. من دنبال اینم که بتونم یه جوری تو یه کشور دیگه ورژن انگلیسیمو بیارم بالا. این ایرانیه هست، دیولپش هم می‌کنی میره جلو و دوستم واقعا این کار مثلا یه ذره اینترنشنال بشه و این پلتفرم ما چیز باحالیه. میدونم مثلا تو جاهای دیگه هم حال میکنه، مثلا دوستام که الان همه دبی هم میگه بابا شما اصلا مونوپی خوراکتون دبی، نمیدونم اینجا اصلا دانس ورزشه، نمیدونم باید بیاین اینجا، نمیدونم سری میتره کنیم فلان، ولی نمیتونم تصمیم بگیرم یا اصلا نمیدونم از کجا باید برم سمت این داستان و اینا. همینجوری هی مونده رو هم و انگلیسیش هم حاضر اون گوشه و حالا جدیدن یه ذره داریم با ویسی و مثلا یه ذره سرمایه گذارا میریم و میایم که ببینیم یه آدم خوشفکری که حالا ترجیحاً انجل باشه و حتی مثلا هم دیروز داشتی با سارا پادکست تو گوش میدادم میگفت فامیلی تور بوده، مثلا تو همون FNF و این داستان هم حتی بهش بیشتر فکر میکنیم که یه آدم باشه که دغدغه دار باشه، دوست داشته باشه یه کاری اینجوری بکنه، تاثیرگذاریشو بفهمه، فقط دنبال داستانه سرمایه و این حرفا نباشه. چون ما حتی واسه دانش بنیان و خلاق و اینا میتونستیم اقدام کنیم و احتمالی که گرید 2 بشیم هم بود، چون واقعا خلاقانه از کاری که میکنیم. سمتش نرفتیم به خاطر اینکه 1000 نفر دیدم خلاق شدن و میگن اصلا این واما به ماها نمیرسه و اینا که میگن به دانش بنیانا میدیم. کسایی که حالا کار دانش بنیانی واسه شرکت ها میکنن مشاوره گرفتیم، میگفتم مثلا اگه 5000 تا شرکت دانش بنیان ما امسال ثبت کردیم، یک نفرشون هم اون وام 1 میلیارد 4% رو نگرفته و اینا مثلا این جای دیگه ای داره میره. حالا تو بحث مالیات که مثلا اونم داشتی میگفتی خوبه که بدیم، نگاه همه اینه که واسه چی بدیم وقتی خرج خودمون نمیشه. من میگم که آره درسته، ولی خب راه حل اینطوری نیست، این در مقابل اون نباید قرار بگیره، اون یه مشکل دیگه است، بعد یه آره دیگه حل منم بشه. میگم وقتی این داره کور میشه از اینکه قچه بهتره دیگه، حداقل یه راه حل بشه. من حتی یه تئوری خیلی عجیب غریب دیروز همینجوری داشتم پیاده روی میکردم به ذهنم خورد، اینطوری بودم که از سر این تحریم‌ها و مملکتو ریختن به هم کی داره حال میکنه؟ بعدش فکر میکردم همچین یه چیزی هم نیست، مثلا یارو تحریم کرده داره اسمارت ترین آدما رو میگیره سمت خودش. یعنی آمریکا تحریم کرده ولی اسمارت ترینا دارن میرن آمریکا، اسمارت ترینا و باحال ترینا دارن میرن کانادا. بعدش هم فکر کردم گفتم اینم بد پا تکه مشتی، یا یعنی اتفاقا من تحریم کردم آدماش بیان سمتم، میدونی؟ یعنی از این داوزا و این اتفاقی که عملاً داره میفته، عملاً این اتفاق داره میفته و کلاً به نظر من حالا خب اینجا هم شرایط سخته، طرف میگه ما ولم کنید دیوونه، من الان دارم مثلا رو بیزنس هم کار میکنم و درگیر روسری پشت فرمونم باشم، این مثلا مسئله پیش پا افتاده، طرفو میره دنیا دیگه. کوچیک شده دیگه. من الان فلو آنترپرنورای دوستای خودم که ایران موندن رو دارم میبینم، مثلا دنیای انقدی که داری با همین مشکلات میجنگی که دمت هم گرم باز، ولی من این دنیا رو انتخاب نکردم و نمیخوام بکنم و برم گردم نمیکنم. اصلا من که از داستان من اصلا از حالا الان این داستان اینطور شده، من از همون راهنمایی که اصلا ایران اصلا یه توی دنیای دیگه بود اینطوری که آقا من میخوام انیمیشن بخونم، انیمیشن هم ایران نیست، میدونی اینطوری بود اصلا بحث تاپیک من، یعنی خیلی مال جدید نیست اصلا این نوع نگرش من. ولی در رابطه با این قضیه مهاجرت که داری میگی که حالا کلا هم مثلا کلمه مهاجرت برای ما ایرانی‌ها شده قول چیه، قول چیکوندن
شاخ قولوشی خوندن. در صورتی که تو اینجا هم اگه باشی شرکت ها تو 4-5 تا کشور دنیا شعبه دارن، نمیدونم همه کشورها همه جای دنیا میرن میان، بیزنس هاشون چه آفیس دارن. مثلا تو اینجا که سیلز فورس و اوبر و اینا آفیس دارن، فیسبوک اینا تو کانادا آفیس دارن، اینا همه شرکت‌های آمریکایی ان، ولی دلیلش اینه که نیروهای بیشتر فروششون و تیم‌های تبلیغاتیشون اینجان. واسه ما ایرانی‌ها همیشه این تاپیک مهاجرت 0 و 1 یا بمونم یا برم، و وسط هم میتونه داشته باشه. میام با مثال دقیقاً من میگم من پایگام اینجاست، کارمو دارم میکنم، یه پایگاه دیگه یه جای دیگه میخوام داشته باشم. میدونی چرا؟ دلیلم اصلا شرایط و نمیدونم ناراحتی و اینا نیست، اصلا داری صادر میکنی. یوزر دارم خارج از ایران نمیتونه بیاد تو سایت من ثبت نام کنه. بابا ما تحریم نمیتونیم یه حساب بانکی داشته باشیم. سری درجات اصلا نمیشه دیگه، یعنی رشد جلوش گرفته میشه. آره و شما هم دارین کار باحال دارین میکنین، شما هم دارین صادر میکنین سرویستون. البته که بگم خیلی باید حواست جمع باشه، 2 تا بازی متفاوت کاملا مارکت ایران رو من تجربه کردم و مارکت اینور رو تجربه کردم. اصلا سافت‌ورها متفاوت، تول استک ها، بیهیویر و رفتار آدم ها متفاوت، رقابت خیلی متفاوته. بعد ایران فقط جنگ داخل ایران، میای اینجا یهو باید بری با قولای بازی سر کله بزنیم، ولی با شدنیه. یعنی ما الان داریم میکنیم. من اتفاقا اعتماد نفسم رفته بالا. من که اصلا ادعا اینه که میخوام قول شاخ سلز فورس رو بشکنم که بچه‌ها اینجا که برو بابا خود خوشحالی تو هم. من همینجوریه که حالا واسه تو ببینیم دیگه. ما هم اینجا خیلی چیزا میگیم، همه میخندن بهمون، ولی بخندم. من اصلا میخندن انرژی میگیرم. اینجوری که بخندیم منم اینطوری باشه. چیزی که انقدر تو ذهنمون نه واسه ما اوکی، همین مثلا میگم که بخندن که بعد من انرژیم بره بالاتر. بعد و به نظر چند تا پیشنهاد سرمایه گذاری داشتیم تو اسفند، عدد بهشون میگفتیم مثلا قاچ میخوردن. مثلا گفتن پیچ تک و فلان و اینا، اصلا گفتیم ما اینجوری داریم به مونوپی فکر میکنیم، حالا مثلا خب تو واسه تو اینقدر، واسه من اینقدر. و آره دیگه ادامهش هم ندادیم، گفتیم بذاریم واقعا به اون نقطه برسه خودتون حس کنین که شدنیه. بعد و کشورها هم الان یه مقداری خیلی باهوش شدن. قبلا روش‌های مهاجرت فقط محدود بود به این سیستم‌های این که برم اپلای بکنم و چند سال تو صف وایسم و بعد سیستم مصاحبه و اینا، ولی الان کشورها واقعا کشورها کمپانی هن. حالا جدا از بحثی که حالا نمیخوام وارد فلسفهش بشم که حالا کمپانی فرق داره با شرکت، در شرکت چیزهایی مهمه که، ولی در آخر بحث کاملا بحث اقتصادیه، بحث اینه که آدم‌ها بتونن رشد بکنن و رئیس جمهورها مدیر عاملای این شرکتان و واقعا هم آمریکا، اگر آمریکاست که بعداً می‌بینین، شاید از داخل ایران نمی‌بینین، بخاطر اینکه واقعا این بیزینس داره اداره میشه، یه اوپن مارکتیه و تمام این قوانینی هم که ما داریم همش همینه و شرکت هم باهوش شدن. یعنی شرکت ها که میگیم کشورها یعنی باهوش شدن، یعنی دارن اچ آرشون رو به جایی که برن از طریق مدل‌های قدیمی برن مصاحبه و اپلای بکنن بگیرن، اتفاقا دارن اسمارت ترین و اونایی که پای کار ترین و پیگیرترین رو دارن میگیرن، تا به جایی که بردارن پدر مادرای 90 ساله و اینا رو بردارن بیارن زیر فشار بیمه‌شون و هیچ پروداکتیویتی هم ازشون نگیرن و این کارا رو بکنن. من دارم نگاه میکنم اینجوریه که چقدر جالب اتفاقا شرکت‌های یعنی دپارتمان‌های مهاجرتشون دلیگیت کرده قسمت اچارشو که بره آدما رو بگیره و آدما بیان تو کشورشون. و دبی داره میشه هانت میکنه. آره یعنی دبی رو من الان دارم میبینم خیلی کارهای عجیب غریب داره میکنه، خیلی از قوانین محدود کننده‌شو برداشته، داره میکشه همه رو خیلی. و سویچ دبی جالب بود، یعنی دبی مثلا فکر کنم 1.5 سال 2 سال نشده که یه مایندست شیفت، چون این دبی که من دارم میگم شاید تو ایران که هی به ما نزدیکه هی راجع به دبی میشنویم یا خیلی خودمون رو مقایسه میکنیم باشه، ولی الان تو کانادا هم من همش اینوستورا همش دبی، یعنی اینطوری هم که بابا چی شد که بابا همه دنیا داره از دبی داره حرف میزنه. چرا؟ دقیقاً خودش خواست دیگه، خودشو قطب بکنه. آره و میگم دیگه و جالبم هست، یعنی آدم اینا رو نگاه میکنه یاد میگیره و ما هم احتمال اینکه مثلا بخوایم یه شعبه تو آمریکا داشته باشیم، یه شعبه توی مثلا دبی داشته باشیم که الان هم خیلی قوانین محدود کننده‌شو دبی برداشته، مثل قبلا باید اگر با یه اماراتی حتما پارتنر میبودی، الان اون قانون رو برداشتن، خیلی از این محدودیت‌ها رو برداشتن. لیبر خیلی ارزونه، نیروی کار خیلی ارزونه
و هست دیگه این داستانا هست. و حالا ما اگه بخوایم بیایم یه روزی کانادا که کل تیممون کاناداه، یعنی ما فقط ما اینجاییم یعنی بریم همشون هستن میگن بیایم ما کار نداریم، اکثرا هم تحصیلی و حالا با مثلا شوهراشون یه کاری داشتن میکردن و یا مثلا اینجوری این سبکی رفتن، اصلا خداشونه ما زودتر موو کنیم بیان برگردن سر کاراشون. ببین آخرش من اتفاقا یه بار اون سالا که من حمید محمدی مدیر عامل دیجیکالا منتور من بود موقعی که داشتم ریحونو ران میکردم، این بحث این که آقا بمونیم یا بریم و من اون موقع کردم. اون موقع اصلا ایران اینطوری خوب بود، اصلا ایران مشتی بود، اصلا بحثش نبود. ولی حمید حرف خیلی جالبی به من زد، گفت آخه تو مثلا باشیم بخوای بریم آخرش هم تو همین 4 دیواریه ای دیگه، حالا فرق حالا جای لوکیشن اینجاست اونجاست. حرف خیلی درسته، یعنی میخوام بگم در آخر لایف استایل وایز اگه بخوای به قضیه نگاه بکنی آخرش تو نشستی توی جعبه، یعنی برای ماهایی که این پیشه رو داریم میریم جلو 24 ما تو مثلا من خودم 5 صبح دیروز از خواب پا شدم رفتم دویدم تا ساعت 9 شب آفیسم اومدم خوابیدم، دوباره امروز از دوره از اول کارم شروع شده. و من از کانادا بودن حالا جدا از بحث‌های دیگه دور روزمرم واقعا توی همین 4 دیواریم. فرقش ولی خداییش اینه که تو اون 4 دیواری کسی نمیاد چوبلای چرخت بکنه دیگه، هر آره 100% اصلا نمیخوام بگم یکیه، ولی میخوام بگم طرز تفکر رفتنه فقط به خاطر چیزای دیگه، به خاطر چیزای براقه دورش نیست. آخرش لایف استایلت همینه، واسه سهولت کار و گسترش کار و دقیقاً فقط همینه. واسه من اینه، یعنی من بمبم بزنن پا میشم میرم چون اونجا حالم خوبه، اونجا حس خوبی به من میده دیگه. ادیک شدیم دیگه حالا فعلا. آره و حالا یه موضوع دیگر هم تو مطرح کردیم، من خواستم راجع به اینم یه تاچ ریز بزنیم بهش، راجع به مونوکوین. راجع به مونوکوین صحبت کردی که عملاً گفتی یک سیستم اقتصادی یا یک ویرچوال کارنسی به اصطلاح توی سیستمتون به وجود آوردین که با یه سری اکتیویتی که آدم‌ها در اپلیکیشن انجام میدن میتونن این پولا یا این کوینا رو جمع بکنن، که این عملاً میشه پرومیس کریپتوکارنسی که متاسفانه پیکاپ نکرد. نه اصلا کلا تو دنیا هم پیکاپ نکرد. یعنی من اتفاقا داشتم به این قضیه فکر میکردم، چون اصلا کلا اولش با این دید زدیم که اصلا ببریمش تو این داستانا، یعنی به یه نقطه اینجوری هم حتی فکر میکنیم، ولی خب اصلا دیگه فعلا اونم پاشید. اصلا سیستم های تمام این اتفاقاتی که ما تو دنیای خودمون داریم میبینیم، من یوال حریری داشتم دوباره پادکستش دیشب با لکس فریدمن بود داشتم اونو گوش میکردم، این بود که ما انسان‌ها فقط داستان سراها و استوری تلرای هستیم و فالوورها، یعنی دین یه داستانیه که یه سری آدم پشتشن. مثلا میگفت خودش اسرائیلیه یوال حریری، مثلا خودش هم با بنیامین نتانیاهو مشکل داره اصلا اینا، ولی مثلا داستانش این بود که آقا اینجا که مثلا بحث جنگ با اسرائیل و اینا داریم، اینجا هم فکر اینجا کجاست؟ اینجا هم یه سری درخت و سنگ و خیابونه و چیز عجیبی داستان‌ها هستن که آدم‌ها درگیرش هستن. پول هم یه داستانیه، ولی پولو ما به عنوان، یعنی این که من پولو پذیرفتم تو پولو پذیرفتی، میتونیم با هم دیگه ترید کنیم. اصلا کاری من ندارم تومن و آمریکایی قبول داره، اسرائیلی قبول داره، آلمانی قبول داره، انگلیسی قبول داره یا نه. من و تو قبول کردیم داریم با هم ترید میکنیم. کریپتوکارنسی چیزی که من ازش یاد گرفتم خیلی جالب بود این بود که اصلا مهم نیست بخوای بگی اینا پانزی اسکیمن یا اینا، مهم نیست اصلا کاری که مثلا ایلان ماسک اومد با اون داج کوین کرد همین بود. اومد بیا آقا من داج کوین قبول دارم، هر کسی دیگه هم قبول داره، ما با هم میتونیم اون تریدر رو انجام بدیم. دقیقاً ما هم همین کامیونیتی رو با این ساختیم دیگه. من دوچرخه گذاشتم مثلا انتا مونوکوین، تو 10 تا چالش شرکت کن، فعال باش، کاراتو بکن، ورزشتو درست بکن، امتیاز جمع کن، تو این دوچرخه رو با مونوکوینت بخبر، من فرق نداره. آره حالا مونوکوین رو عباس آقا قبول نمیکنه، به من ربطی نداره، میدونی، پس ما قبول میکنیم. آره ما میپذیریم. و کاملا کریپتوکارنسی همین بود. اتفاقی که متاسفانه حالا الان شده فرمت استوریج، یعنی مثلا بیت کوین و اینا اون پتانسیل واقعیشون رو هنوز آزاد نکردن، که من خب بعضی موقع که این جابجایی پولا رو با بیت کوین رو میبینم میگم که بابا این معلومه این آینده است، اصلا من این اصلا نمیخوام راجعش بحث کنم که اینا پانزی اسکیم هست یا نه. ولی بقیه کوین ها هم همین بود، یعنی بقیه کوین ها اینطوری بود که آقا هر کسی میتونه سیستم اقتصادی خودش رو بیاره و سیستم ارزش گذاری خودش رو داشته باشه. همه سیستم ارزش گذاری ها قرار نیست روی این نوع پول فیات مانی که ما الان داریم باش کار میکنیم باشه. و کانسپت خیلی جالبی هم هست. حالا نکته اون که حالا کوین تو بلاک چین بکنی یا نه اینه که آقا اصلا نیازی به سنترالایز دیسنترالایز بودنش
هست که این که خودش اصلا بحثیه که آقا کی گفته حالا چون میتونی دیسنترالایزش کنی باید بکنی. سنترالایز هم یه سری بنفیت داره. برای تو میتونی روش میتونی نظارت داشته باشی، روش میتونی مدیریت داشته باشی، مادریتش بکنی. حالا اینی که چون دیسنترالایز مثلا اوبر رو الان ورداری همه ماشینا رو به هم وصل کنی خودشون تو رابطه، یعنی اوبر رو از این وسط برداری اصلا از این وسط برداری، کار لزوما خوبی نکردی. میدونی پس سر با مشکل برخوری کی میخواد حلال مشکلات باشه؟ بس یا مثلا بخوای این رابطه مستقیم بین طرف مقابلت داشته باشی. بنابراین هر چیزی یه جوری کار میکنه دیگه، فقط حالا هر دفعه یه جوری باش ور میریم دیگه، هر دفعه یه داستانی در میاریم و مثلا برای اینکه مجله های ما دیگه قسمت مجله مونوپی تو سایتمون خیلی مقاله های باحال و اینا میذاریم روتین راجع به همه چی که حالا بخونن، برای اینکه آدما تشویق بشن بخونن. تو چالش‌ها لابلای این مقاله ما عدد میذاریم، قایمشون میکنیم، میگی مثلا عدده رو برو پیدا کن تو این مثلا باکسه بنویس اینقدر مونوکوی میگی، یعنی مطالعهشون هم داریم از این طریق میبریم، یعنی طرف برای اینکه بخونه اونو پیدا کنم دیگه همه جا بازیشو رو انداختیم دیگه، نمیدونم با تیشرت ما بدوی اینقدر اضافه میگیری فلان. و خیلی دوست دارم کلا این داستان گیمیفیکیشن و مثلا اگه بچه‌ای هم میشناسی تو ایران که فکر کنی تو این چیزا قویان، خیلی دوست دارم معرفی کن حتما بهمون، که دوست دارم کلا این بازیه رو هی دیولپ کنیم. چون ببین اصلا میدونی به نظر من این ورزش و حالت بازی در آوردن خیلی واسه آدما باحال‌تره. بعد حالا این جایزه گرفتن رو خیلی دوست دارن، خیلی دنبال لایف استایل درست هستن و مثلا بدون اینکه تشویقشون هم بکنی میکنن، ولی خیلی هم واقعا به خاطر این جایزه‌هایی که داریم میدیم خیلی جدی تر میگیرن و دنبال میکنن و مثلا به نظرم باید بازی باشه. آره اصلا کلا ما انسان ها اینطور، اصلا AI هم که ما انسان ها داریم دیولپ میکنیم با همین روش، یکی از مدلاش با همین روش پانیشمنت و ریوارده. یعنی میذارن AI بره یه تصمیم رو بگیره، اگر سوپروایز باشه داریم نگاه میکنیم مدل چجوری کار میکنه، میگیم ایول خوب بود بیا این جایزه، نه این کاری که کردی بد بود تق بزن رو دستش و خودش دوباره یاد بگیره مرحله بعد رو انتخاب بکنه. و من اتفاقا یه بارم بهت گفتم، فکر کنم گفتم من خودم خیلی برام عجیبه که هنوز یه بازی که تو دنیای دیجیتال و دنیای واقعی باشه نیست و خیلی بازی باحالیه. یعنی تنها بازیش همون بازی پوکیمونه بود که اومد یه دوره‌ای، ولی یه بازی که تو یه کاری تو دنیای واقعی بکنی ولی توی دنیای دیجیتال هم بتونی به بازی ادامه بدی خیلی حال میده. یعنی حتی همین اپل واچ رو بستن. آره یه ذره حالا تو این تیم یه کارایی کردیم تو ایران مال، می‌خواستیم که یه بازی طراحی کنیم که تو چالش ما باشه ولی فیزیکی میرن اونجا یه سری مثلا جای اسکن میذاریم و اینا مثلا مونوکویناشون رو تو فروشگاه‌های مختلف پیدا کنن، که دیگه حالا اصلا اون داستانا شد بیخیال شدیم این داستانو. ولی خیلی این کارا رو هم کردیم، مثلا سمت پروپوزال و ایناش هم رفتیم که مثلا واقعا تو دنیای واقعی بره فلان پارک فلان جا یه مثلا چیزی رو بزنه، یه اسکوری رو بزنه، بعد از این تو سیستم مونوکوینش رو بگیره، حالا مثلا باش چیز کنه. یه چیزی هم گذاشتیم به اسم مونوجم که حالا الماس کسایی که ما خب این سیستم مالیه ما الان به معادل مونوکوینایی که آدما تو سیستم ما دارن ما بدهکاریم به آدما دیگه، یعنی این پول ما به هر حال به اونا یه چیزی داریم در ازاش، حالا یا یه روزی خریدی میکنن یا قرعه کشی شرکت میکنن و ما معادل این مونوکوینا واقعا پولی بخوای حساب کنیم بدهکاریم دیگه، چون مونوکوینا بالاخره خودش به تومن هم یه عددی میشه. میایم ته هر چالش برای اینکه این بدهیمون رو بیاریم پایین قرعه کشی‌ها رو بر اساس مونوکوین می‌کنیم، این لاتاری میان بلیت می‌خرن شرکت می‌کنن، حالا یا جایزه رو میبرن یا نمیبرن و شانسشون رو امتحان می‌کنن. یه قسمت از بدهیمون رو اینجوری خنثی می‌کنیم. بعد دیدیم که آدما انگیزه‌شون رو از دست میدن، طرف میاد تو لاتاری 100 تا مونوکوینش رو میذاره، 200 تا داشته 100 تاش رفته، الان مثلا میگه سوخت شد و هیچی هم نبردم و اینا. به ازای هر 5 مونوکوینی که میسوزه یه جم بهش میدیم که با اون جمه میتونه با 3 تا جم بیاد توی چالش رایگان ثبت نام کنه. یعنی قشنگ بازیه رو هی داریم به هم پیوند میدیم که هر جا مثلا طرف فکر کنه بازی اینجا داره تموم میشه بدون نه دوباره میتونه ادامهش بده. همه اینا هم خودمونیم دیگه، هر تجربه‌ای که از بچگی تو بازی‌ها داشتیم و فلان و اینا مثلا آوردیم تو این سیستم هم پیادهش کردیم، حالا با تم ورزشی، با تم تغذیه، توسعه فردی، نمیدونم مسئولیت اجتماعی، همه این کانسپتایی که کار میکنیم. سخت‌ترین قسمتی که توی این جورنی که تو الان تو مونوپی داشتی چی بوده؟
یعنی قسمت برنامه‌نویسی و دیولپمنت و آدم پیدا کردنش بود، دست و پنجه کردن با مسائل و پیمنت های ایران بود، مجوزا و اینا بود. حالا همش هست ولی فکر میکنیم کدوم قسمت سخت ترین بود و اگه برگردی عقب چه تغییری تو کارت میدی؟ ببین سختیاش همش در یه لول بود، هیچ کدوم خیلی زیاد برام نبود، ولی همین دوست داشتم یکم ثبات بیشتری داشتیم، یعنی هی مثلا تا ما اوج میگیریم یه اتفاقی نیفته با مخ بخوریم زمین، یعنی دوست داشتم شرایطی که با ثبات باشه. سخت ترینش این بود اون تایمی که قشنگ داشتیم جا میافتادیم با مخ خوردیم تو زمین. بقیه چیزا چالش، میگم خب خیلی قبل از ما این چالش رو رفتن، از اون مجوز و حساب بانکی و کد پستی و ثبت شرکت، و میگم خیلی هم قبل ما رفتن، پس ما هم میتونیم انجامش بدیم. یعنی چیز جدیدی نیست. چیز جدید اینه که خب تکنولوژی تو بیزنس ما خیلی مهمه، اینترنت خوب خیلی مهمه، این محدودیت ها یکم حال ما رو خیلی گرفت. حالا اون بحث نرم افزاری و دیولپر و اینا رو مطمئنا بالاخره یه آدمی که تایپ ما اونا میاد اون زل سوم مثلث ما کامل میشه. تو این مسیر در حال حرکتیم، هر کسی که هم انرژی با اون باشه بالاخره به ما جوین میشه. خیلی این چیزا به استرس نمیده، چون میدونم ما این مسیر رو خودمون تا الان رفتیم، چه موقعی که 2 نفر بودیم، چه الان که 10 نفریم، چه این بریزه چه اضافه بشه، این قطار در حال حرکت و آدمایی که باید بالاخره به ما اضافه میشن. سوال دومی چی بود؟ اگه برگردی عقب چی رو عوض میکنی یا چه کاری رو متفاوت تر انجام میدی؟ فقط در مورد مونوپی؟ نه کلا میخوام برای اون کسایی که الان دارن فکر میکنن مثلا یه کسب و کاری شروع بکنن، یا کسایی که پشت بند تو دارن میبینن که یه اینفلوئنسر یه کامیونیتی رو درست کردن و دارن سعی میکنن این کامیونیتی رو مانتایز بکنن، اگه قرار باشه برگردی، یعنی ادوایس، بهترین حالت ادوایس اینه که به نظر من اگه بخوای بری عقب چه کاری رو متفاوت تر انجام میدی؟ ببین چیزی که خیلی مهمه تو به نظر من بیزنس من الان نتورکه که دارمش، و قبلا که اینفلوئنسر بودم دیده اینو نداشتم که من با همه این نتورک ها میتونم در آینده مثلا یه چیز خوبی داشته باشم. قبلا خیلی نتورک برام مهم نبود، مثلا یه آنفالو میکردم و جواب نمیدادم و کیر نمیکردم و واسم کامیونیتی مهم نبود، ولی الان به نظرم نتورک مهمترین چیزیه که یه آدم میتونه بسازه. حالا هم تیمی خوب و انشالله قسمت هر کس باشه یه پارتنر خوب میتونه شاید اگه خوش شانس باشه پیدا کنه. اون خیلی خوب مهمه که کیا با هم جوین میشن. خودت الان مثلا تو و محسن و اون تیمتون واقعا asset مهمیه، ولی نتورک هم خیلی مهمه. و چالش برانگیزترین قسمت کمپینای ما اینفلوئنسر مارکتینگ دیگه، دقیقاً جایی که من با کسایی که از جنس خودم هم باید تعامل کنم، دیل کنم، بهشون سناریو بدم، حالا مثلا درست بذارن اینو، اینجوری نکنم، به موقع باشم. و میبینم که چقدر مثلا خودم به نسبت بقیه همیشه خوب با اون طرفم کارشو بردم جلو، یعنی همیشه، چون حالا سالها حسابدار بودم، خیلی آن تایم بودم، همیشه مثلا رو تعهد و مسئولیت پذیریم کار کردم و پشت کاره رو داشتم. ولی الان که با اینفلوئنسرها خودم سر و کله میزنم واسه پروموت چالشام، یکی از بزرگترین چالش‌ها خودش همین اینه که حالا کیو هماهنگ کنی، چه جوری باش دیل کنی، نمیدونم اینا یه ذره واسه خود من، حالا شاید واسه حمید که حالا کارهای سایت و مثلا تک و این داستانا دستشه، دقیقا همون یه آدم فول استکی که واقعا بک و اند و اینجور چیزا رو بتونه، فرانت و بک و اینا رو بتونه هندل کنه، دغدغه باشه. واسه منم این پارت مارکتینگ و ایناش بیشتر دغدغه است. ببین من یه سوال ازت بپرسم، حالا تو که توی این دنیای اینفلوئنسر هستی، تو از اپلیکیشن های ترد پارتی دیگه استفاده میکنی؟ یعنی مثلا چون دیدی که اینستاگرام و اینا هم خیلی محدود بهت نشون میدن کی فالوت میکنه، یا باید بشینی دونه دونه، سافری هست که مثلا بتونی فالووراتو سورت بکنی بر اساس اونا کیا رو فالو میکنن، اینا کیان؟ چون من اصلا هیچ ایده‌ای نمیتونم خیلی الان راستشو بخوای. ببین اگه تو بخوای خودت ببینی تو رو کی فالو یا آن فالو میکنه، این یه اپ اینستا فالو بود قدیما، آخه ای پی آی رو عوض کردم، مثل اینا ریختم به هم، درست هم کار نمیکنن، خیلی هم ریسکیه، یعنی بری توش ممکنه یه اپ اینستا هم آره خودشون همش میگن زیاد از این ترد پارتنر استفاده نکنیم. من الان دیگه مثلا برام مهم نیستش که کی منو آنفالو کرد، کی منو بلاک، از یه عددی رد میشی دیگه برات خیلی مهم نیست. اگه یکی باشه خیلی تو مخت باشه میری سرچ نه من راستش بخوام میخوام ببینم مثلا
فالوورای طبقه 16 من الان میخوام ببینم مثلا کیا توشن ولی نمیتونم اینو نمیتونم ببینم. آنالیز مخاطب میخوای یعنی مثلا ببینی A پلاس چه سطحیه. میتونی اینا رو با یه سری سوال و جواب تو استوریات بذاری. من فکر کنم که مخاطبت اونقدر دوست داشته باشه که مثلا به جواب بده. من خیلی این کارو می‌کردم. من به خاطر اینکه تو دنیای پروداکت و اینا مالات من خیلی من دوست دارم همیشه یه سری سایت ها هست گزارش و اینا میده ولی خب تو بالاخره از سطح درآمدی مخاطبت از هیچ طریقی به جز این چیزا نمیتونی. من از طریق تبلیغایی که کردم فقط صرفا خواستم ببینم یه اپلیکیشن سومی هست که معروفه. نه من نمیشناسم. حالا شاید اینجا پرسیدی یکی که میدونست بهمون بتونه بگه ولی بیشتر در حد آنالیز پیج اینگیجمنت و نمیدونم اوریج لایک و فلان و یه سری آنالیز یه سری پیج سایت ها میدن مثلا flanks.com و اینا. یوتیوب که خیلی مشیه. یوتیوب اصلا گزارش یوتیوب که عشق میکنه آدم میبینه. من انقدر دارم سعی میکنم تمام گزارشاشو کپی کنم تو اپلیکیشن ببین یوتیوب چون درآمد به آدما میده خب قطعا گزارشای قوی هم میده. اینستاگرام هم اگه بره سمت این که داره میره دیگه. آره دیگه دقیقاً. الان تو میخوای پروموت کنی باید پول بدی که باز ما تو ایران نداریم. همه چی تحریمه. یعنی به خاطر این داستانش قطعا میاد یه این سری این سایت ها بده ولی الان این سایتش از روز اولی که من این پیجو زدم تا الان رو همین ریچ و ایمپرشن و زن و مرد و جنسیت و شهر و کشور و اینا بوده و هست و خیلی تغییر خاصی نداده. به نظر من وقتشه که مارک جان یه تغییری بدی یه سری ریپورت درست حسابی بدی. آره اونم خیلی دارن خیلی جنگ خیلی جالبه که جنگ بازی قدیمی دوباره شروع شد. یعنی فکر می‌کردی بازی سوشال نتورک و اینا دیگه تقریبا فید اوت شده ولی دوباره مثلا رفت تریدز رو زد که بیاد کلکل کنه با توییتر یا تیک تاک رو خیلی دارن کپی میکنن به خاطر مدل‌های بیزنسیش. و میگم اگر ایران نبود واقعا درآمدهای خیلی مشتی و اینا میشد داشت. یعنی ببین شاید به فیسبوک اینستاتو وصل کنی تو این فیسبوک یه سری آمار و ارقام و تحلیلا بتونی بگیری. آره. نه آمارشو دارم فقط خواستم ببینم از اون زاویه چون من خب کمتر اینستاگرامی ام تا مثلا شما. من بیشتر حالا رو یوتیوب دارم مانور میدم ولی الان اینجا هم خیلی از وقتی دیگه همه وی پی ان دار شدن زدن تو کار یوتیوب و اینا ولی خب خیلی خودشونم وقت میگیره دیگه. مثلا من الان سفر نپال هم که رفتم مثلا حالا مثلا چند تا تریکینگ هیمالیا نوردی و این داستانا خیلی کانتنت باحال میشد از توش دراری ولی اصلا وقت نکردم درستش. اولو میدونی کی داره برم داره؟ نه یوتیوب نه اینستاگرام حالا شاید تیک تاک یکم ولی تویچیا دارن رنده میکنن. تویچ یه اپلیکیشن استریمینگه نسبتا هم قدیمیه. آمازون خریدش خیلی قدیمیه. اگه یادشون باشه اولین بار استریمینگ و جاستین دات تی وی یه پسر بود جاستین مثلا یه چیزی بود جاستین دات تی وی. این مثلا مسابقات ام بی ای و این چیزایی که پولی بود و اینا مثلا راجع به 15 سال پیش 20 سال پیش حرف می‌زنم. مثلا نمی‌تونستی نگاه بکنی بعد می‌رفتی از توی نگاه می‌کردی. بعد آمازون اینو خرید کردش twitch.tv و الان برای گیمراست یعنی کسایی که بازی میکنن و گیم میکنن یا پلی استیشن بازی میکنه و نمیدونم مثلا کانسول بازی میکنه و پی سی بازی میکنه روی تویچ استریم میکنن و میشه ازش پول در آورد. خیلی هم مدلای پول در آوردنش خیلی جالبه. اصلا بازی رو عوض کرد. یکی میشناختم اولا مایا همین گیمر بود و اینا پیجش مثلا زیر 100 تا بود الان فکر کنم 2-3 میلیون شده دیگه. هم دقیقاً همین تو همون اپ فعالن و اصلا مدل‌های خیلی مختلف و جالب و دنیا واقعا داره عوض میشه. یعنی اصلا نوع کار کردن داره عوض میشه. یعنی ما خیلی برای تو دهه جالبی داریم زندگی یعنی تو اصلا خیلی جالب از هیچی تا عمق پیشرفت رو داریم میبینیم و هی بعد خودتو دیولپ کنی خودتو وقف بدی. خیلی من خیلی خوشحالم که تو این دهه دارم زندگی میکنم. آره و اینقدرم جلو مثلا من بعضی موقع خودم اینجوریام که خب امسال میخوایم بشینیم پول دراریم چیکار کنیم. اینقدر راه جلو هست میدونی. یعنی از تک استارتاپ از نوشتن از صدا ضبط کردن الان که دیگه چت جی پی تی اصلا داره کلا فریلنس رو میتره کنه دیگه. تو برو هر چی میخوای بده برات درست کنه و اصلا دیگه کلا یه کانسپت تو یوتیوب هست. ما اینا رو میگیم که ملت هم ایده بگیرن شاید خیلی برن دنبالش. مثلا یه کانسپتی که هست حالا مثلا ما یوتیوبمون رو برداشتیم مثلا تصویر و صورت و صحبت و اینا خب خیلی‌ها دوست ندارن بیان جلو دوربین خیلی دوست ندارن اصلا معلوم باشه کی پشت چنله. اصلا یه کانسپتی هست فیسلس یوتیوب میدونی. یعنی تو میتونی بدون اینکه
صورت تو یا صدا تو نشون بدی، یارو یه مقاله علمی رو مثلا حالا یکی مثل علی بندری پادکست رو اومده توی فرمت کتاب خوندن و کتاب ضبط کردن و خلاصه نویسی خلاصه گفتنشو کرده، یکی دیگه هست همون کتاب رو خونده من باب مثال با یه فرمت دیگه میره خلاصه‌شو، حتی میتونی بگی آقا این کتابو برام من خلاصه کنم، به چت جی پی تی بگی خلاصه‌شو بگیری، بعد بری با استیبل دیفیوژن یا میدجورنی تصاویرشو درست کنی، با یه اپلیکیشن دیگه بدی نریتش کنه صداشو روش بذاره، حتی بدی به لنگویج‌های دیگه هم ترجمهش بکنه با صدای زبان‌های دیگه هم بذاری روش و کلی یوتیوب خلاصه کتاب و کلی مثلا یه داستانی رو بخوای، مثلا من حتی این داستان این زیردریایی که سابمرینی که افتاده بود غرق شده بود ترکیده بود انقدر تو یوتیوب ویدیو بود ولی همش فوتج بود و یه رو مثلا اومده خبر CNN رو خونده تکستش کرده روش وایس اوور گذاشته عکس هم گذاشته 1 میلیون ویو تو یوتیوب. میگن خب مثلا اینجوری که ببین یارو نشسته به یه روش دیگه ای داره خبررسانی و اطلاع رسانی میکنه و راههای خیلی زیادی وجود داره دیگه. اقیانوس آبیه دیگه واقعا. آفرین جا هست و من از این قضیه خوشحال و اکسایتدم. مشهد دمت خیلی خیلی گرم، میدونم که شب مهمان هستی و برنامه داری و باید دوستام یکی هم پشتن رد میشن این میان در وانگا میان تو. آره اون سایه ها رو من میبینم از اونجا دارن رد میشن و دمت هم گرم. حالا دوباره ان شاءالله 1 سال دیگه بشینیم با کچاپ بکنیم اون موقع ببینیم مونوپی تو چه مرحله‌ای قرار گرفته. حتما شما هم همینطور، من همیشه در جریان آپدیت های کارت هستم و واقعا حال میکنم. خودت واقعا به همه اینجا انگیزه میدی. شاید خود فکر کنی کامیونیتی کمیه ولی واقعا هر کی که تو این فیلد هست تو رو میشناسه و واقعا کارهایی که میکنی و همه حال میکنن باش، به همه انگیزه میدی. مشتیان دیگه، همشون مشتیان. دمت گرم. قربونه. به امید صحبت دوباره. خوشحال شدم. قربونه. و همچنین قربان.